شهری در دل جنوب آمریکا وجود داره به اسم آتلانتا. یه شهری که قرار بود نماد پیشرفت و تمدن بشه، اما توی یک دوره‌ای تبدیل میشه به تاریک‌ترین و مرموزترین صحنه جنایی در تاریخ. افرادی که ناپدید میشدن، اجسادی که توی رودخونه ها رها میشدن، بدنهایی که از این رودخونه ها میکشیدن بیرون و پلی نزدیک رودخونه که انگار همه چیز از اونجا شروع شده بود. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیبتر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. یادتون باشه همین الان کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنارش رو هم بزنید تا وقتی ویدیوی جدید آپلود میشه داغ زودتر از همه بیاید سراغش و گوش کنید. از آتلانتا صحبت کردیم و میخوایم بریم به سال 1980. اواخر دهه 70 اوایل دهه 80 شهر آتلانتا یک مدلی بود که داشت تبدیل میشد به یکی از مهمترین شهرهای بخش جنوبی آمریکا. دیگه فقط یه شهر معمولی نبود، خیلی از برندهای معروف مثل برند کوکاکولا و صدها برند معروف دیگه اومده بودن، کارخونه تأسیس کرده بودن نزدیک این شهر، تبلیغات گسترده انجام میدادن. برای خود این شهر هر روز تبلیغات میکردن که این شهر موقعیت‌های خیلی عالی داره، بیایید داخل این شهر زندگی کنید و همه اینا رو دارم براتون تعریف میکنم تا فضای پرونده رو بهتر بتونید در اون زمان درک کنید. از اون طرف جمعیت سیاه‌پوستا روز به روز داشت داخل این شهر بیشتر میشد. اینقدر زیاد مهاجرت میکنن به این شهر که یه نماینده‌ای برای خودشون تعیین میکنن و کار این نماینده ایجاد تعادل و صلح و ارتباط بین افراد رنگین پوست و سیاه پوست و سفید پوست ها بود. حالا چرا مهم بود که یک نماینده‌ای داشته باشن و این دو گروه بتونن با هم کنار بیان، بتونن در آرامش در کنار هم زندگی کنن؟ به خاطر اینکه اگر این تعادل به هم میریخت، سفید پوستا جمع میکردن میرفتن حومه شهر یا اصلا میرفتن یک شهر دیگه و خب آتلانتا میموند و یک عالمه برند و بیزنسی که توسط سفید پوست ها ساخته شده بود، چون قدرت در اصل دست اونا بود. به همون نسبت اگر که این تجارت رو، این برندها رو، شغلها رو رها می‌کردن، شهر لنگ می‌زد. حالا مجدد برگردیم به فضای خود آتلانتا در اون زمان. با اینکه شهر از نظر اقتصادی شدید رو به رشد بود، اما خب اکثر سیاه‌پوست‌هایی که داخل این شهر زندگی می‌کردن هنوز توی فقر مطلق بودن. اصلی ترین دلیلش هم این بود که کسی بهشون موقعیت‌های شغلی رو نمیداد، باید توی همون دایره ارتباطات و دوستان خودشون میموندن و مسائلی که ما هنوزم که هنوزه توی خیلی از کشورها متاسفانه شاهدش هستیم. خب مشخصه دیگه، یک شهری که منطقه‌ای داشته باشه که افرادش توی فقر باشن، به این معناه که جرم و جنایت هم داخلش زیاد میشه. پس رفته رفته آتلانتا تبدیل میشه به یکی از خطرناکترین شهرهای آمریکا. کار به جایی رسید که یه سری قتل‌های زنجیره‌ای شروع شد. قربانی‌ها کیا بودن؟ بچه‌ها و نوجوان‌های سیاه‌پوست. حالا تصور کنید چه وحشتی توی این شهر ایجاد شده، به وجود اومده، تو دل مردم افتاده. شهری که یه زمان برای خودش داشت یک عالمه توریست جذب می‌کرد و کسب و کارهای مختلف رو مردم داخلش راه مینداختن، الان تبدیل شده بود به یک نقطه سیاه روی نقشه و مردم اینطوری بودن که همش منتظر بودن توی چند روز آینده دوباره یک خبر بد راجع به مفقودی یک کودک سیاه‌پوست و یا پیدا شدن جسد یک کودک سیاه‌پوست چیزی بشنون. این اوضاع تا مدت‌ها آتلانتا رو توی یه بحران خیلی عمیقی فرو برد. هیچ کس نمیدونست این ماجرا کی قراره تموم بشه، ولی یه چیزی که مشخص بود این بود که این شهر حالاها قرار نیست مثل سابق بشه.
حالا فقط این قتلای سریالی نبود که شهر رو به هم ریخت. مثلا توی یه بازه 4 ماهه 2 قتل خیابونی خیلی جنجالی توسط 2 سیاه‌پوست اتفاق افتاد. این قتل‌ها باعث شد ترس مردم به اوج برسه. اولیش توی 28 جون 79 اتفاق افتاد وقتی که 2 شخص سیاه‌پوست که دزد بودن یه دکتر جوون سفیدپوستی رو که برای سخنرانی به این شهر اومده بود به قتل میرسونن. بعدش هم توی 17 اکتبر 99 یک مرد سیاه‌پوست که مشکلات روانی داشت یه منشی حقوقی که رنگ پوستش سفید بود رو درست توی روز تولدش با شلیک گلوله کشت. این اتفاقا همه رو شاک کرده بود و رسانه‌ها شدیداً داشتن زوم می‌کردن روی این که ما خواستار برخورد جدی با جرم و جنایت هستیم. ولی خب خبر نداشتن قراره یه سری قتل‌های زنجیره‌ای شروع شه و کل این اخبار رو فراموش کنن و بچسبن به این قتل‌های زنجیره‌ای. برسیم به آخر جولای سال 79 که جسد 2 کودک سیاه‌پوست پیدا میشه. ولی متاسفانه این اجساد رو، این قتل‌ها رو خیلی پوشش نمیدن، اصلا توجه خیلی زیادی به خودش جلب نمیکنه. به همون دلیلی که ما بارها تو پرونده ها ازش صحبت کردیم، مقتولین با اینکه کودک بودن اما رنگین پوست بودن و رسانه ها خیلی اهمیت نمیدادن، خیلی براشون کاور کردن چنین قتلی جالب نبود. خیلی دردناکه که شما جونت گرفته شه و برای پوشش خبر اتفاقی که افتاده کمترین کاری که من میگم همیشه راجب مقتولین میتونیم انجام بدیم اینه که راجبشون صحبت کنیم، حداقل یادشون رو زنده نگه داریم. برای حتی این کار هم بیان شما رو بسنجن ببینن رنگ پوست چیه. خب رنگ پوست تیره است، نه ولش کن، راجبش صحبت نکنیم. به هر حال راجب این 2 قتل صحبت نشد تا اینکه بعد از چند وقت قتل هایی که جلوتر اتفاق میفته باعث میشه این پرونده تبدیل بشه به یکی از پرهیاهوترین پرونده های قاتلای سریالی که توی آمریکا فعالیت کرده بودن. بریم سراغ شخصیت ها و اتفاقات مهمتر در پرونده. با یک پسر 14 ساله‌ای به اسم ادوارد هوپ آشنا شیم. ادوارد توی یه منطقه‌ای زندگی می‌کرد. این منطقه یه پروژه‌ای بود، پروژه مسکن که دولت اومده بود برای افرادی که وضعیت مالیشون اصلاً خوب نیست و رنگین پوست هستن یه سری خونه درست کرده بود. ولی خب منطقه خیلی منطقه افتضاحی بود. کار میکرد ادوارد، حقوق خیلی کمی دریافت میکرد، اما خب همین حقوق کمش بهتر از هیچی بود. این منطقه‌ای که ازش صحبت میکنیم توی جنوب غربی شهره و محله یه جورایی شبیه کابوسه اگر بخوام با کلمات براتون توصیف کنم. جایی که آشغالای خیابونا بیشتر از تعداد آدم‌ها بود و فرار کردن از اون منطقه برای خیلی ها تبدیل شده بود به یه آرزو. ادوارد تمام تلاشش رو میکرد که بتونه کار کنه، پولاشو بیشتر کنه، بتونه از اون منطقه خلاص شه، ولی خب نمیتونست بره به یه منطقه بهتر. یه شب درست بعد از نیمه شب، دمدمای صبح بود، ادوارد داشت با دوست دخترش از یه پیست اسکیت برمیگشتن. رفته بودن با هم اسکیت کرده بودن، کلی خوش گذرونده بودن و الان داشتن برمیگشتن. مسیری که از اون پیست اسکیت تا خونه داشتن راه طولانی بود، اما باز از اونجایی که وضعیت مالی ادوارد خیلی خوب نبود نمیتونستن حالا با وسیله نقلیه‌ای برن و ترجیح دادن که پای پیاده این مسیر رو طی کنن. ادواردو داشته باشید اینجا یه دوستی داره به اسم آلفرد ایونز که راجب آلفرد هم میخوام یه سری چیز بهتون بگم. آلفرد هم اینجا 14 سال است، همسن ادوارد. آلفرد هم توی سمت دیگه شهر زندگی میکرد. تو همین خط زمانی که هستیم یه چند روز این ور اون ورتر، آلفرد هم خونه رو ترک میکنه تا بره توی مرکز شهر توی سینما یه فیلم کاراته‌ای ببینه. هر دوی این پسرها که با هم دوست بودن خیلی ورزشکار بودن، به ورزش علاقه داشتن. ادوارد عاشق فوتبال بود، آلفرد عاشق بسکتبال، کشتی حرفه‌ای، بوکس و کاراته بود. ادوارد داشت برای ورود به تیم فوتبال دبیرستانشون توی پاییز تمرکز میکرد، تمرین میکرد. آلفرد هم خیلی قوی بسکتبال بازی میکرد و بوکس تمرین میکرد. این پسرها با وجود شرایط سختی که توی زندگیشون داشتن، رویاهایی در سر داشتن. برای رسیدن به رویاهاشون توی همون سن کم خیلی زیاد داشتن تلاش میکردن و با شور و اشتیاق دنبالشون میکردن. اما خبر نداشتن که این رویاها
قراره به کابوس تبدیل شه. نکته‌ای که راجع به این دوتا پسر میخوام بهتون بگم اینه که ادوارد اون شب هیچ وقت به خونه نرسید. آلفردم نتونست به فیلم کاراتش برسه و فیلمش رو تماشا کنه. چیزی که پیدا شد به جاش جسد هر دوشون بود که توی 28 جولای توی یه منطقه جنگلی نزدیک به یه رودی که سمت همون جنوب غربی شهر بود رها شده بود. ادوارد با یه اسلحه کالیبر 22 کشته شده بود و آلفرد به روشی به قتل رسیده بود که وقتی پزشک قانونی معاینه کرد جسدش رو گفت احتمالاً خفگی ناشی از فشار روی گردنش به وجود اومده. هر دوتاشون یه لباس مشکی تنشون بود ولی جوراب‌ها و پیرن فوتبالی ادوارد گم شده بود. آلفرد هم یه کمربندی تنش بود که مشخص بود متعلق به خودش نیست. پلیس متوجه شد که این دوتا پسر یه ارتباطایی با یه سری از گروه‌های مواد مخدر داشتن. حالا نه اینکه مثلا مواد مخدر بفروشن به این ور اون ور، ولی مثلا برای چند تا مهمونی رفتن از چند تا دلال مواد یکم ماریجوانا گرفته بودن. یه نفر به پلیس زنگ میزنه ادعا میکنه که آلفرد به ادوارد شلیک کرده و یه پسر دیگه هم توی یه لحظه خشم آلفرد رو خفه کرده. ولی این داستانا با فاصله زمانی بین ناپدید شدن این دوتا پسر جور در نمی اومد و اون شخصی هم که زنگ زده بود هیچ وقت نیومد تا رسمی این صحبت‌ها رو به پلیس بگه. اما همینا برای پلیس کافی بود. پسرها سیاه‌پوست بودن، چند بار از چند تا دراگ دیلر رفته بودن، مثلا ماریجوانا خریده بودن. حالا هر چند که ارتباطشون با مواد مخدر خیلی کم بوده و شاید مثلا در حد مصرف شخصی برای خودشون خرید کرده بودن، اما همین برای پلیس کافی بود که بگه نه دیگه اینا خلافکار بودن، یه مش بچه سیاه‌پوستی که تو کار خلافن و ما نیازی نداره تحقیقات بیشتری روی این پرونده انجام بدیم. درسته که پلیس تونست خیلی راحت مرگ این دوتا پسر رو ربط بده به گروه‌های مواد مخدر و یه سری اختلافات جزئی و از کنارشون ساده عبور کنه. اما قتلی که برای مقتولی که الان میخوام بهتون بگم، یک مقتول 14 ساله‌ای اتفاق میفته، دیگه شامل این موارد نمیشه و پلیس نمیتونه با همچین دیدگاهی بیاد جلو. میلتن هاروی پسر 14 ساله‌ای بود که سالها قبل از همون منطقه پرخطر که با خانواده‌اش زندگی میکردن اومده بودن بیرون، اومده بودن توی یه محله متوسط و تقریبا میشه گفت دلنشین توی شمال غرب آتلانتا داشتن زندگی میکردن. خب این اولین تفاوت، دیگه نمیشه گفت محل زندگیش جای بدی بوده و پر از خلاف بوده. یه ذره از میلتن بهتون بگم، زندگی برای میلتن همیشه راحت نبود، حتی با وجود این که از اون محله بد رفته بودن به یه محله بهتر. روز اول مدرسه مادرش کفش اشتباهی براش خریده بود، سایزش اشتباه بود و برای همین میلتن نمیره روز اول رو مدرسه. خیلی خجالت میکشید، میگفت من اینجوری برم جلوی همکلاسیام ظاهر شم آبروم میره. خب برای چی انقدر اعتماد به نفسش پایین بود؟ به خاطر اینکه در طول زندگیش نژاد پرستی و مسخره شدن به خاطر رنگ پوستش، تبعیض به خاطر رنگ پوستش رو خیلی زیاد دیده بود و الان با اینکه کودک بود به خودش فکر میکرد من همینطوری که سر و وضعم درست و توی محل خوب داریم زندگی میکنیم اینقدر مشکلات دارم. الانم که سایز این کفشا به پام اندازه نیست، اینجوری برم مدرسه دیگه همه میخوان منو دست بندازن. یه مقدار بزنیم جلو و برسیم به خط زمانی که یک قتلی اتفاق میفته. روزی که میلتن یه دوچرخه قرض میکنه، میخواست بره که یه چکی رو که متعلق به مادرش بود ببره بانک. میلتن میره ولی خودش و دوچرخه هر دو ناپدید میشن. یک هفته تمام از این پسر هیچ خبری نبود و بعد از یک هفته دوچرخه‌شو توی یه جاده خاکی متروک پیدا میکنن، اما باز خبری از خود میلتن نبود. کسی نمیدونست چه بلایی سرش اومده تا اواسط نوامبر، وقتی که بقایای به شدت تجزیه شده میلتن توی یه زباله‌دونی نزدیک همون رودی که عقب‌تر هم ازش صحبت کردیم در حومه شهر پیدا شد. فاصله این مکان تا خونه میلتن و جایی که دوچرخه پیدا شده بود خیلی زیاد بود، مثل یه مثلثی بود که فاصله ها خیلی زیاده و هیچ ربطی به هم نداره.
اول مرگش به عنوان قتل در نظر گرفته نشد چون هیچ علامتی از خشونت روی بقایای اسکلتیش ندیدن. اما بعد از تحقیقات بیشتر متوجه شدن که بله، میلتن هم به قتل رسیده. چند هفته قبل از پیدا شدن بقایای میلتن، یه پسر 9 ساله‌ای به اسم یوسف بل ناپدید شد. یوسف یه پسر 9 ساله بسیار با استعداد بود. رفته بود که برای یکی از همسایه‌هاشون یه خریدی انجام بده و دیگه هرگز بر نمیگرده. یه شاهدی، یه خانومی میگه که من یوسف رو دیدم همون روزی که مفقود شده بود که سوار یه ماشین آبی رنگ شد. رانندش هم تقریباً شبیه همسر سابق مادر یوسف بود. ولی خب این تحقیقات به جایی نرسید به خاطر اینکه این خانوم احتمالاً اشتباه دیده، یا حالا اصلا یوسف نبوده و یا اون کسی که یوسف سوار ماشینش شده 100% همسر سابق مادرش نبوده. برخلاف پرونده های قبلی، گم شدن یوسف توجه رسانه ها رو جلب کرد. به خاطر مادرش هم بود. مادر یوسف از شخص رباینده خواهش کرد که پسر دوست داشتنیمو آزاد کنید، به جامعه برگردونید، به خانواده‌اش برگردونید و جامعه سیاه‌پوست‌ها هم برای حمایت احساسی از مادر یوسف و این داستان مفقودیش جمع شدن، خیلی کمک کردن. اما متاسفانه امیدای مادر یوسف با کشف بدن پسرش چند روز بعد به پایان رسید. یه سرایدار مدرسه جسد یوسف و کف یه حالت مثلا بگم زیرزمین متروکه توی یه مدرسه پیدا میکنه. یوسف با دست و یا با طناب خفه شده بود. وقتی ناپدید شد پا برهنه بود و پا برهنه هم پیدا شد. مثل اینکه یوسف عادت داشت خیلی وقتها با پای برهنه بیرون راه بره، ولی کف پاهاش شسته شده بود و کثیف نبود. خب نمیشه دیگه، شما هر چقدر هم توی تمیزترین خیابونها هم پا برهنه راه برید کف پاتون سیاه میشه و کف پای یوسف کاملا تمیز بود. این پرونده بالاخره توجه جامعه رو به خودش جلب کرد. یک مراسم خاکسپاری خیلی بزرگ برای یوسف تشکیل دادن. مسئولین شهر، رهبرای سیاه‌پوستا و حتی خیلی از سیاستمدارهای داخل شهر اومدن به این مراسم شرکت کردن، تسلیت گفتن و رسانه‌ها خیلی این مراسم رو کاور کردن. شهردار توی مراسم خاکسپاری یوسف قول میده که ما حتما تحقیقات بیشتری روی این موضوع انجام میدیم و قاتل یا قاتلین یوسف رو پیدا میکنیم. ولی همچنان این چند تا قتلی که تا اینجا اتفاق افتاده رو کسی به عنوان قتل‌های زنجیره‌ای حساب نکرده و دیدگاه اینطوریه که توی محله های فقیر نشین سیاه پوستا قتل اتفاق میفته دیگه، خیلی بیشتر، و این قتل ها هم جزو همون اتفاق است. ولی مادر یوسف، دوستاش، اطرافیانش، اینا هیچ کدوم این داستان رو باور نداشتن، قبول نداشتن که این قتل‌های یه سری قتل رندومه که عادی اتفاق افتاده. این قتل‌ها رو عادی نمیدونستن. تمام مدت در حال اعتراض کردن بودن، به عملکرد پلیس اعتراض می‌کردن، به مدیریت شهر اعتراض می‌کردن، میگفتن که از جامعه سیاه‌پوستا فاصله گرفتین، شماها اصلا اهمیت نمیدید، انگار جان ما، جان بچه‌های ما هیچ ارزشی نداره. و صادقانه هم بخوایم نگاه کنیم، اگر یه دونه از این مقتولین یک پسر یا دختر بچه سفید پوست بود، خیلی سریعتر و بیشتر پرونده ها کاور می شد بین رسانه ها و پلیس تحقیقاتش رو خیلی سریعتر شروع می کرد. اما خب متاسفانه نگاه خیلی نگاه نژاد پرستانه ای بود. حتی مادر یوسف در کنار اعتراض هایی که میکنه این حرف رو میزنه، میگه شاید این قتل هایی که داره این چند وقت اتفاق میفته یه سری انگیزه های نژادی داخلش داشته باشه، ولی کسی اهمیت نمیداد به حرفشون. 3-4 ماه از قتل یوسف میگذره، قتل دیگه اتفاق نمیفته. توی این 3-4 ماه پلیس یه نفسی میکشه و اینطوری بود که دیدید ما گفتیم اینا قتل‌های رندوم بود، اگه قتل‌های سریالی بود که باید باز اتفاق میافتاد. اما توی مارچ سال 80 موج قتل کودکان و نوجوانان سیاه پوست به شدت اوج میگیره و ما هم میخوایم با هم بررسی کنیم. بریم سراغ یه دختر 12 ساله‌ای به اسم انجل لنیر. انجل توی جنوب غربی آتلانتا زندگی می‌کرد، همون منطقه‌ای که اصلا درست حسابی نبود.
یه روز بعد از انجام تکالیفش از آپارتمانی که توش زندگی میکردن بیرون میزنه. چند دقیقه و چند ساعت میگذره و انجل بر نمیگرده. چه زمانی برنگشتنش عجیب میشه؟ موقعی که یه برنامه تلویزیونی میخواست پخش، این برنامه کاملا مورد علاقه انجل بود، عاشق این برنامه بود، امکان نداشت حتی یک قسمت از این برنامه تلویزیونی رو از دست بده. این برنامه الان شروع شده و انجل هنوز به خونه بر نگشته. مادرش خیلی نگران میشه و بلافاصله با پلیس تماس میگیره. اسم مادرش ونوس بود. با اینکه خیلی سریع پلیس رو در جریان مفقودی بچهش قرار میده، اما متاسفانه تا چند روز آینده خبری از دخترش انجل نمیشه. هر روزی که میگذشت نگرانی ونوس بیشتر میشد، چون که میگفت دخترم داره وارد دوران بلوغ میشه و خیلی از مردایی که نزدیک خونمون توی اون منطقه هستن و میچرخن یه سر توجهشون به انجل جلب میشه. من احساس میکنم یکی از همین آدمها یه بلایی سر دختر من آورده. در نهایت بدترین کابوس ونوس به واقعیت تبدیل شد. پلیس جسد انجل رو یه جا پیدا میکنه. جسدش به یه درخت بسته شده بود. یه سیم برق دور گردنش پیچیده شده بود. یه شورتی که مال خودش نبود توی دهنش فرو رفته بود. دلیل مرگش خفگی ناشی از همون فشار سیم برق بود. علائم تجاوز کاملا مشخص بود روی اندام جنسی انجل و خراش‌های کوچیک و بزرگ توی ناحیه تناسلیش وجود داشت. اما به طرز عجیبی پزشکی قانونی توی گزارشش مینویسه که تعرض جنسی قطعی نیست. نمیدونم مثلا منتظر چی بودن؟ منتظر بودن تو اون دوران یک فیلمی پیدا کنن این صحنه رو ببینن، یا منتظر بودن از آسمون بهشون وحشه که قطعی شه؟ شواهد موجوده دیگه، چی قطعی نیست؟ ولی به هر حال گزارشیه که اینجوری پزشکی قانونی رد میکنه دیگه. خیلی عجیبه این کمکاری پلیس. انجل رسما قربانی سوء استفاده جنسی بوده و در نظر نگرفتن این موضوع رو. این پرونده از چند تا جهت با پرونده های قبلی متفاوت بود و شاید یکی از دلایلی هم که خیلی نتونستن اون زمان پرونده قتل انجل رو به این سری قتل ها ربط بدن همین مسائل بود. اولیش این که قربانی یک دختر بود. قربانی های قبلی ما دیدیم همه پسر بودن. بعدم این که شرایط پیدا شدن جسد، مدلی که مثلا به درخت بسته شده بود و تجاوز خیلی شدید بهش شده بود، اینا همه با قربانی های قبلی متفاوت بود. پلیس 2 مظنون پیدا میکنه، هر دو رو دستگیر میکنن، اما در نهایت تبرئه میشن، آزاد میشن، به خاطر اینکه پلیس میفهمه اینا ربطی به این قتل ها نداشتن. خب الان جامعه‌ای که توی اون مناطق دارن زندگی میکنن بیشتر هم ترسیدن، به خاطر اینکه تا الان اگر فقط نگران پسر بچه هاشون بودن، دارن میبینن که قاتل یا قاتلین تونستن دختر بچه ها رو هم به عنوان قربانی انتخاب کنن، مورد هدف قرار بدن. پس دیگه حالا اون افرادی که دختر دارن هم باید نگران باشن. اون موقعی که جسد انجل رو تازه پیدا کرده بودن، فرداش یه اتفاق دیگه میافته. یه پسر 12 ساله‌ای به اسم جفری متیس از خونه بیرون رفته بودش که برای مادرش سیگار بخره. جفری هم مثل یوسف که رفته بود بیرون، رفته بود خرید، هیچ وقت از این خرید ساده به خونه بر نگشت. مسیری که میخواست بره، یعنی مغازه‌ای که میخواست ازش خرید کنه، فقط چند تا خیابون فاصله داشت با خونه خودشون. ولی 1 ساعت گذشت و هیچ خبری ازش نشد. مادرش خیلی نگران شد، میدونست که مسیر خونه تا اون مغازه و برگشتش فقط چند دقیقه طول میکشه. 1 ساعت الان گذشته، جفری برنگشته و برای همین یکی دیگه از پسراشو میفرسته تا دنبال جفری بگرده. وقتی که برادر جفری هم نمیتونه هیچ اثری ازش پیدا کنه، مادرش با پلیس تماس میگیره. پلیس بهش میگه که نگران نباش، اگر تا صبح جفری برنگشت، اون موقع با بخش افراد گم شده تماس بگیر، ما الان نمیتونیم کاری بکنیم. طبیعتاً فردا صبحش میشه، همچنان جفری برنگشته. مادرش به سرعت با بخش افراد گم شده تماس میگیره، گزارش مفقودی میده. اما خب متاسفانه 2 موضوع این وسط مطرح بود. یکی این که خیلی از نیروهای پلیس که راجع به افراد گم شده گزارشی میگرفتن، اصلا از این پرونده های قتلای سریالی که داره اتفاق میفته خبر نداشتن
مافوقشون بهشون اطلاع نداده بود که مثلا اگر گزارش مفقودی دارید جدی بگیرید، ممکنه این گزارش های مفقودی به هم ربط داشته باشه. از اون طرفم اون زمان توی آتلانتا و البته خیلی از شهرهای بزرگ دیگه این بخش خیلی کم برای پیدا کردن بچه ها و نوجوانا کار میکرد. ببینید تصور عمومی این بود که بچه ها از خونه فرار کردن و قربانی یک جنایتی نشدن. خیلی تصور عجیبیه، اما خب اون زمان بود. آخرین بار جفری رو یکی از دوستاش دیده بود. میگه که من دیدم سوار صندلی عقب یه ماشین آبی رنگی شده بود. 13 روز گذشته از ناپدید شدن جفری، یه آقایی که عکس جفری رو توی روزنامه دیده بود، اون هم میاد به پلیس و میگه که منم جفری رو توی یه ماشین آبی همون مثلا 13 روز پیش دیده بودم. این آقا به پلیس مشخصات این مرد رو میده، مشخصات خیلی کاملی ازش تو ذهنش نبود به خاطر اینکه خب چند روز گذشته بود و میگه که حتی چند ساعت بعد من دیدم دوباره این آقا عبور کرد، رد شد، دیدم دستش که روی فرمون بود یک اسلحه‌ای هم توی دستش داشتش. همه اینا رو به پلیس میگه، ولی خب پلیس هیچ وقت اطلاعات این شاهد رو ثبت نمیکنه، هیچ پیگیری خاصی روی حرفهای این شاهد انجام نمیده و این گزارش ها کاملا بایگانی میشه و به فراموشی سپرده میشه. حالا این ماشین آبی که هم دوست جفری دیده بود، همین شاهد دیده بود، خیلی شبیه به توصیف ماشینیه که ما جلوتر هم توی پرونده های گم شده میخوایم بهش اشاره کنیم. اما بجز این دوتا گزارش، برادرهای جفری هم به پلیس این موضوع رو گفته بودن که ما قبل از ناپدید شدن جفری یه ماشین آبی رنگی رو دیده بودیم که یه وقتا میاد دم ورودی خونمون وای میسته، بیشتر به جفری خیره میشد، بیشتر به جفری نگاه میکرد، ولی خب هیچ وقت هم هیچ صحبتی با ما انجام نداده بود. این هم توسط پلیس، این گزارش هم جدی گرفته نمیشه. حتی به طرز خیلی عجیبی اون مدرسه‌ای که جفری داخلش میرفت، چند تا از دانش آموزا داخلش شکایت کرده بودن، گفته بودن که 2 مرد سیاه‌پوست که داخل یه ماشین آبی رنگی بودن بارها و بارها اومدن توی قسمت خیابونی که مثلا نزدیک حیاط مدرسه است، ساعت‌ها وایسادن، بازی کردن ما رو تماشا کردن، نگاهشون نگاه خوبی نبوده، ولی پلیس این رو هم جدی نمیگیره. حتی چند تا از این بچه‌ها شماره پلاک این ماشین رو حفظ کرده بودن، به پلیس میدن، شماره پلاک ماشین رو در اختیار پلیس قرار میدن. نمیدونم دیگه پلیس چی نیاز داشت، لقمه آماده گرفته شده بود، پلیس فقط باید لطف میکرد این لقمه رو میخورد، ولی خب بازم پلیس اهمیت نمیده. این سهلنگاری ها از سمت پلیس فقط و فقط داشت ترس و نگرانی رو برای جامعه و خانواده ها بیشتر میکرد. الان خانواده ها به این نتیجه رسیده بودن که نه تنها یک قاتل یا قاتلینی بین ما هست و دنبال شکار کردن بچه های ماست، بلکه به همون اندازه‌ای که قتل ها هولناکه، نیروی پلیس به یه ورشه، به یه ورش هم میشه گفت نیست و اصلا هیچو جدی نمیگیره، این قتل ها رو اهمیت نمیده، نمیخواد پرونده ها رو حل کنه و هر سرنخی در این پرونده پیدا میشد، مثل همین ماشین آبی مرموز، انگار یک قدم به سمت ناامیدی بود و نه یک قدم به سمت حل شدن پرونده. بریم سراغ یه پسر 14 ساله‌ای به اسم اریک میدل بروکس. یه شب تابستونی دوربر ساعت 10:30 شب تلفن خونه‌ای که اریک داخلش با خانواده‌اش زندگی میکرد زنگ میخوره. اریک تلفن رو پاسخ میده، خیلی سریع صحبت میکنه، مکالمه‌اش خیلی کوتاه بود. بعد از اینکه تلفن رو قطع میکنه به سرعت میره توی اتاقش، یه سری ابزار جمع میکنه، به مادر خوندش میگه که من دارم میرم دوچرخه‌مو تعمیر کنم. حالا مشخص نیست که این بهانه رو آورده بود مثلا خونه بزنه بیرون یا اینکه واقعا قصد داشت بره دوچرخه‌شو تعمیر کنه و ربطی به اون تلفنی که بهش شده بود نداشت. ولی هر کدوم از اینا اتفاق افتاده باشه، موضوعی که این وسط مهمه اینه که اریک اون شب از خونه میزنه بیرون، اما هیچ وقت به خونه بر نمیگرده. صبح روز بعد جسدش فقط چند تا خیابون دورتر از خونشون پیدا شد. صحنه قتل خیلی تکون دهنده بود. اریک با ضربه‌های بسیار شدید و مرگبار به سر و بدنش کشته شده بود. خیابون پر خون بود، دوچرخش نزدیک جسدش افتاده بود، انگار که هیچ وقت فرصتی برای تعمیر دوچرخه پیدا نکرده.
پلیس وقتی وارد صحنه جرم شد احتمالش این بود که اریک شاهد یه سرقت بوده و همون سارق‌ها تصمیم گرفتن برای اینکه شاهدی به جا نذارن اریک رو بکشن. اما شواهد کافی برای اثبات این فرضیه وجود نداشت، چون اصلا سرقتی اون شب اون دور و بر اتفاق نیفتاده بود. پرونده اریک هم مثل خیلی از پرونده های قبلی دیگه بی سرانجام موند. شخصیت بعدی که میخوایم ازش صحبت کنیم کریستوفر ریچاردسنه. کریستوفر یک پسر 12 ساله‌ای بود. توی یک محله تقریبا میشه گفت متوسط همراه با خانواده‌اش زندگی میکرد. کریستوفر خیلی عاشق شنا کردن بود. مثل خیلی از مواقعی که از خونه میزد بیرون تا بره توی مراکز تفریحی محلی شنا کنه، اون روز تصمیم میگیره همین کارو کنه. حاضر میشه، لوازمشو جمع میکنه، از خونه میزنه بیرون بره برای شنا، ولی هیچ وقت به اون مرکز شنا و مرکز تفریحی نمیرسه. برای خانواده‌اش اون روز یه روز خیلی عادی بود. همه چیز داشت طبق روال همیشگی روزانه خودش پیش میرفت، اما وقتی که میفهمن کریستوفر گم شده، زندگی خانواده‌اش توی یه چشم به هم زدن، توی یه بشکن زدن زیر و رو شد. شروع میکنن جستجو کردن، دنبال کریستوفر گشتن، اما خب این جستجوها کاملا بی نتیجه بود. نه رد پایی، نه شاهدی و نه حتی کوچکترین سرنخی از اینکه چه بلایی سر این پسر با استعداد اومده. این پسری که هیچ وقت بی اجازه جایی نمیرفت، مثلا میرفت شنا میکرد بعد برمیگشت خونه، با خانواده‌اش ارتباطش خیلی خوب بود. این محله‌ای هم که بهتون گفتم مثلا از نظر قیمتی متوسط بود، یعنی مرفه نشین نبودن، اما منطقه بسیار آرومی بود و حالا اعضای این منطقه دیگه آرامش داخل خودشون حس نمی کردن. الان اون منطقه هم تبدیل شده بود به یه مکان پر از سوال و البته وحشت. همسایه ها حتی خیلی کریستوفر رو دوست داشتن. هیچ کس نمیتونست باور کنه که این پسر با این همه معصومیت و رویاهایی که توی سر داشت، با این همه مهربونیش، با این همه شیطنتش، به همین راحتی الان ناپدید شده توی محله. پلیس حالا داره چیکار میکنه؟ هیچی، نشسته داره کنار شلوارشو میخارونه. مثل همیشه توی این کیس گم شدن این بچه رو هم جدی نگرفت. فقط چند هفته از مفقودی کریستوفر گذشته که صبح یه روزی، صبح زود در واقع، یه اتفاق غیر منتظره و شوکه کننده میفته. یه دختر بچه 7 ساله‌ای به اسم لاتونیا ویلسن درست کنار خونه‌شون بود که روبوده میشه، دزدیده میشه. این بار یکم داستان متفاوت بود. یه همسایه‌ای به پلیس میگه که من یه مرد سیاه‌پوست رو دیدم که از پنجره آپارتمان خانواده خونه لاتونیا وارد شده، پنجره رو باز کرده، یواشکی وارد شده. بعد از چند دقیقه لاتونیا رو در حالی که تو آغوشش بوده بغل کرده، از پنجره آورده بیرون. اما خب یک نکته خیلی عجیب توی این گزارش وجود داره، چیزی که این شاهد گفته و البته بعد از این گزارش چند تا دیگه از همسایه ها هم میگن که ما دیدیم یه نفر مشکوکی توی این خونه رفت و آمد داشت. حالا اون چی بوده؟ آدمربا از کنار تختی عبور کرده که 2 تا از بچه‌های دیگه خانواده هم روی اون تخت خواب بودن. نه تنها اون بچه‌ها از خواب بیدار نشدن، بلکه شخص رباینده تونسته بود لاتونیا رو خیلی راحت از کنار اتاق والدینش رد کنه و از در پشتی رد شه، از این ور بیاد، از پنجره بیاد بیرون. خب این خیلی عجیبه. حتی یه همسایه‌ای میگه من دیدم که نزدیک پارکینگ توقف کرد، با یه مرد دیگه‌ای صحبت کرد در حالی که لاتونیا هنوز توی بغلش بود، ولی لاتونیا تقلا نمی‌کرد، تلاش نمی‌کرد. انگار بدن کوچیکش کاملا بیحال بود زیر دستای این شخص غریبه. متاسفانه به خاطر اینکه هوا خیلی روشن نبود، کسی نتونسته بود ظاهر این همسایه رو خیلی راحت ببینه. ولی خب انجام چنین دزدی، آدمربایی بدون ایجاد کوچکترین سر و صدایی تقریبا غیر ممکن به نظر میاد. این آدمربایی انقدر راحت تو روز روشن، بدون اینکه خانواده اون دختر اصلا متوجه شن، به همراه قتل‌های قبلی و ناپدید شدن‌های قبلی،
الان تبدیل شده به کابوس مردم آتلانتا. تعداد قربانی ها در حال افزایش، جو شهر هر لحظه بیشتر داره متشنج میشه، اما کسی نمیدونست که این تازه شروع یک ماجرایی از فصل وحشتناکی به اسم تابستون مرگ. از اونجایی که مردم هیچ حسابی نمیتونستن روی پلیس هویج فرنگی داشته باشن و میدونستن که ناکارآمدترین کاراکتر در این پرونده پلیسه، تصمیم گرفتن که خودشون بقیه خانواده قربانی ها، افرادی که حالا چه جسد کودکشون رو پیدا کردن و چه افرادی که یک فرزندی رو از دست دادن، مفقود شده و هنوز هیچ خبری ازش ندارن، به همراه یک کشیشی مثلا اون محله بود، یک گروهی تشکیل بدن و فوکوس این گروه برای کودکانی باشه که دارن اینجوری تحت خشونت قرار میگیرن و هیچ کس بهشون اهمیتی نمیده. این گروه خیلی سریع گسترده شد و روی 2 قشر میخواست فوکوس کنه و داشت مانور میداد. یکی خود دولت اون شهر، نیروی پلیس، حالا افرادی که داخل سیاست هستن که بابا یه مقدار به این پرونده ها بیشتر اهمیت بده، این قتل ها همه به همین، مفقودی ها همه به هم ارتباط داره. و دومی افرادی که سفید پوست بودن، یه سری قدرت های اقتصادی داشتن، قدرت‌های سیاسی داشتن. خب گفتم بهتون اکثر کسایی که توی یک جایگاه بالایی بودن داخل این شهر سفید پوستا بودن و این گروه داشتن به این افراد سفید پوست فشار می آوردن که شما هم حمایت کنید ما رو. حالا این گروه تشکیل شده و درست 1 روز بعد از تشکیل این گروه، پسر بچه 10 ساله‌ای به اسم ایرن وایچ ناپدید میشه و کمتر از 24 ساعت روز بعدش جسد ایرن زیر یه پل پیدا میشه. این پل نزدیک یه سری از خطوط راه آهن بود. جسد رو میبرن برای معاینه. پزشک قانونی اعلام میکنه که دلیل مرگش خفگی بوده و منظور از خفگی نه این که یکی ایرن رو به قتل رسونده ها، میگه که ایرن یه طوری افتاده زمین که دیگه نمیتونسته نفس بکشه، یعنی بر اساس مثلا حادثه جونش رو از دست داده. خیلی این نظر پزشکی قانونی واقعا عجیبه، ولی خب اینجوری اعلام میکنه. برای همین تشخیصی که داده بودن، مرگ ایرن در ابتدا به عنوان قتل شناخته نشد. نظریه پلیس و پزشک قانونی این بوده که ایرن رفته نزدیک این پله شده، افتاده زمین و یه جایی شکسته، مثلا خفه شده، دیگه نتونسته نفس بکشه. اما چرا این حرف برای خانواده ایرن قابل قبول نبود؟ ایرن به شدت از ارتفاع میترسید، فوبیا داشت. امکان نداشت که خودش حتی به یک پلی نزدیک بشه، چه برسه به اینکه بره روی یه پل وایسه که حالا بعدش بخواد یک حادثه‌ای براش اتفاق بیفته، مگر اینکه از دست کسی بخواد فرار کنه، که خب باز هم اگر اینطور باشه جنایتی پس پیش اومده دیگه. کی دنبال این بچه کرده که این بچه برای نجات جونش رفته روی اون پل؟ از اون طرف این فرضیه که ایرن از روی پل خودش افتاده اصلا جور در نمی اومد، به خاطر اینکه نرده های اون پل تقریبا اندازه قد خود ایرن بود. یعنی ببینید ایرن نمیتونست از لای میله ها پرت شه پایین، به خاطر اینکه اصلا بدنش رد نمیشد. از روشون هم نمیتونست بپره پایین، مگر اینکه یه چیزی مثلا زیر پاش بذاره، بره روی اون چیز وایسه و بعد خوشو پرت کنه پایین. خب آخه چرا باید یه کودک 10 ساله همچین کاری بکنه؟ حالا اینا همه بررسی هاییه که بعدن شده و من الان دارم به شما میگم و اون موقع پلیس میگفت الا بلا ایرن خودش افتاده پایین. ولی خب با توجه به چیزایی که من به شما گفتم کاملا مشخصه که ایرن هیچ راهی براش وجود نداشته که خودش از روی پل افتاده باشه پایین و احتمال خیلی زیاد یکی پرتش کرده. بریم سراغ یه پسر 9 ساله دیگه به اسم انتونی کارتر که توی 6 جولای سال 1980 ساعت 1:30 شب داشت جلوی خونه‌شون با پسر عموش قایم موشک بازی میکرد که یهو وسط همون بازی ناپدید میشه. پسر عموش چشم میذاره باید میرفت انتونی رو پیدا کنه، اما خب هرگز پیداش نمیکنه. روز بعد وقتی صبح میشه جسدش پشت یه انبار کمتر از چند متر اونورتر از خونه‌شون پیدا شد. انتونی با ضربه های چاقو به قتل رسیده بود. این قتل خیلی خشن بود
مثل خیلی از موارد قبلی، مثل خیلی از پرونده های قبلی وحشت رو داشت به جامعه اضافه می کرد، ولی همچنان پلیس آتلانتا اصرار داشت که این پرونده ها به هیچ ارتباطی ندارن. دیدگاه عمومی این بود که آتلانتا توی سالهای اخیر نرخ بالایی از قتل کودکان رو داشته و خب این چیز عجیبی نیست، یعنی همیشه کودک ها در حال به قتل رسیدن بودن و این موضوع عادیه. میدونید یه جورایی عذر بدتر از گناه. اوکی، گیریم که شما راست میگید، گیریم که همیشه قتل ها توی این شهر زیاد بوده. خب فکر میکنید این عادیه توی یه شهری کودکان خیلی زیاد به قتل برسن؟ احیانا نباید برای این موضوع یک راه حلی پیدا کرد؟ وقتی دولت میبینه که خانواده قربانی ها و مردم خیلی دارن بهش فشار میارن، میگه اوکی باشه، خیلی خوب، من یه گروه ویژه‌ای میذارم برای اینکه روی این پرونده ها تمرکز کنن. این گروه یه امید خیلی کوچیکی بود، یه امید تازه‌ای بود برای خانواده ها، برای مردم. اما خب از اونجایی که خیلی هم به سیستم پلیس اعتماد نداشتن و احساس میکردن این فقط یه حالت ویترین چیدنه و قرار نیست پلیس به صورت جدی پرونده ها رو دنبال کنه، همین اتفاق هم افتاد. این گروه هم نمیتونه خیلی کار مهم و زیادی رو از پیش ببره و بعد از چند وقت اصلا دیگه خبری هم ازش نمیشه. بریم سراغ یه پسر 11 ساله‌ای به اسم ارل تریل. اون روز قرار بود ارل همراه با چند تا از دوستاش با هم برن استخر. مثل خیلی از بچه‌های همسن و سال خودش، ارل خیلی بچه شیطونی بود و وقتی که میرن توی استخر انقدر شیطنت میکنه که غریق نجات از استخر بیرونش میکنه. از استخر بیرونش میکنن، اما بعد از اون بیرون کردن ارل ناپدید میشه و دیگه هیچ کس اونو نمیبینه. چند وقت بعد عمه ارل که خونش کنار خونه اونا بود یه تماس تلفنی دریافت میکنه. بر اساس تون صدای شخص تماس گیرنده و اکسنتی که داشت، عمش میگه من فکر میکنم یک شخص سفید پوست بود، یه مثلا اکسنت جنوبی داشت و به عمه ارل میگه که ارل پیش منه، به پلیس زنگ نزن. چند دقیقه بعد دوباره همون مرد باهاش تماس میگیره، میگه ببین ارل تو آلاباماست، برای اینکه برش گردونید پیش خودتون باید $200 به من بپردازید و من دوباره جمعه باهاتون تماس میگیرم. پلیس وارد ماجرا میشه، شروع میکنه تحقیق کردن، میرسه به یه گروهی، یه حلقه بزرگی که تولید محتوای جنسی و پورنوگرافی کودکان انجام میدادن. اتفاقا ساختمونشون هم روبروی همون استخری بود که ارل اون روز رفته بود. اما در نهایت میفهمن که مفقودی ارل به این گروه ربط نداره. یک عالمه عکس از کودکان پیدا میکنن از این گروه، حالا این گروه رو دستگیر میکنن. من وارد حالا این بخش از ماجرا نمیشم چون اتفاقی پلیس این گروه رو پیدا میکنه و ربطی به ماجرای امروز ما نداره، ولی دلیلی که پلیس میفهمه ارل به این گروه ربط نداره این بودش که تمام این عکس ها اصلا کلا این گروه روی فقط پسر بچه های سفید پوست زوم کرده بود و از اونا تولید محتوا میکرد. خب ارل یک پسر سفید پوست نبود و پلیس میگفت که اصلا امکان نداره این گروه. میدونید یه حالتی بود تماس گرفته بودن، فهمیده بودن ارل گم شده، تماس گرفته بودن حالا $200 هم این وسط بچاپن از خانواده ارل. اما باز یه سری شک وجود داره این وسط. مثلا یه شاهدی میگه که من چند بار دیده بودم ارل به خونه همین افراد رفته بوده که روبروی همین استخر بوده و خب این یه سوال بزرگ پیش میاره. پلیس میگه که تمام عکس‌ها مرتبط بوده با پسرهای سفید پوست، پس یعنی میشه این گروه از پسرهای سیاه پوست هم محتوا سازی کردن و فقط پلیس نتونسته پیدا کنه. ولی به هر حال تحقیقات پلیس تا همین حد میمونه. از ارل خبری نمیشه، پروندهش به صورت یک پرونده مفقودی حل نشده باقی میمونه. تنها چیزی که مردم و خانواده‌اش داشتن میدیدن یه سری قتل‌هایی بود که قبلا اتفاق افتاده، ناپدید شدن‌های کودکان دیگه که قبلا اتفاق افتاده، تماس تلفنی تهدیدآمیزی که بهشون شده بود و شواهدی که خیلی با هم متناقض بودن، اما پلیس تصمیم نداشت خیلی روشون زوم کنه. تا
تا اینجا سوای اجسادی که پیدا شدن اونا به کنار، ما چند تا هم پرونده مفقودی داریم دیگه از کودکان رنگین پوستی که با هم بررسی کردیم و پلیس احتمال میده که حالا دیگه واقعا این پرونده های مفقودی ممکنه به هم یک ربطی داشته باشه، اما ما باجت کافی رو نداریم برای سرچ کردن راجبشون، اطلاعات کافی، نالج کافی رو نداریم و این کار FBI. تا اون لحظه خیلی تلاش داشت پلیس محلی که پای FBI رو به این پرونده باز کنه، اما FBI اشتیاقی نشون نمیداد یا حالتی بود که این پرونده ها به هم ربط نداره، به ما هم ربطی نداره. اما حالا بعد از مفقودی ارل و خیلی الگوهای دیگه‌ای که شبیه به هم بود، پلیس محلی بالاخره دلایل کافی داشت تا بتونه پرونده رو بسپاره دست FBI. تابستون مرگبار 98 به پایان رسید، اما با قتل یک کودک دیگه، کلیفورد جونز. کلیفورد 13 ساله بود. برای دیدن مادر بزرگش به آتلانتا آمده بود. اصلا توی یک شهر دیگه‌ای زندگی می‌کرد. اومده بود مادر بزرگش رو ببینه. اما جسدش توی 20 آگوست در حالی پیدا شد که با یک چیز ناشناخته‌ای خفه شده بود. بدنش رو قاتل یا قاتلین توی یک سطل زباله رها کرده بودن. یه سری لباس زیر هم تنش بود که اصلا متعلق به کلیفورد نبود. هم سایزش به کلیفورد نمیخورد و هم خانواده‌اش گفتن که نه، کلیفورد هیچ وقت همچین لباس زیرهایی نداشته. این بار پلیس با یه مظنون قوی روبرو شد. مدیر یه خشکشویی. توی اون منطقه این خشکشویی که این آقا داشت به پاتوق همجنسگراها هم معروف بود. 3 تا شاهد نوجوان دیده بودن که مدیر این خشکشویی با یه پسر سیاه پوستی به اتاق عقبی رفته. یکی از این پسرها گفته بودش که مدیر خشکشویی رو دیده که یه پسری رو خفه کرده، کتک زده و بعد جسدش رو برده انداخته توی سطل زباله. 2 تا تست دروغ سنج از این مدیر گرفتن. توی هر دوتاش رد شد. تو صحبتاش با پلیس قبول کرد که بله، من کلیفورد رو میشناختم، حتی شب قبل از اینکه به قتل برسه اومده بود توی خشکشویی من، دیدمش، باهاش حرف زدم، اما من اونو به قتل نرسوندم. حتی کارشناسای پزشکی قانونی اینو تعیین کرده بودن که زمان مرگ کلیفورد بین 4 تا 6 ساعت قبل از کشف جسدش بوده. خب این یعنی دقیقاً همون تایمی که این پسر میتونسته با اون مدیر خشکشویی یه جا باشه و حالا با هم مثلا درگیر شده باشن یا هر چی. ولی به طرز عجیبی هیچ اتهاماتی در نهایت به این آدم وارد نکردن. در نهایت آزاد شد و بخوام خیلی عامیانه بگم اصلا پرونده این بچه رو جدی نگرفتن. یکی از اصلی ترین دلایلش این بود که کلیفورد به عنوان یک کودکی که دارای عقب موندگی ذهنی هست شناخته میشد. یه شاهد دیگه میگه که من اون شب دیدم یه مردی رو، یه شیء بزرگی رو داخل یه پلاستیک پیچیده بود، رفت سمت سطل زباله‌ای، اون شیء رو پرت کرد توی سطل زباله. 2 تا شاهد دیگه هم گفته بودن که ما یه مردی رو دیدیم یه شیئی که تو پلاستیک پیچیده شده رو به سمت سطل زباله پرت کرد. اما اگه فکر کردید پلیس بیشتر از این تحقیق میکنه، خیلی اشتباه میکنید. گفتیم که پای FBI هم الان به پرونده ها باز شده. روش کار FBI چی بود؟ میاد تا یک گروه رسمی تحقیقاتی تشکیل بده. باید بین یک عالمه پرونده‌ای که حالا پرونده کودکان مفقودیه، پرونده قتلشونه و خیلی پرونده هایی که حتی شاید مشابه اما ربط نداشتن، بین تمام اینا باید یک فیلتری به وجود می آوردن. باید میتونستن پرونده هایی که به هم ربط دارن و انتخاب کنن و قتل هایی که با این معیارها یکسان نبودن رو خارج کنن. اما خب این لیست رو خیلی بد انتخاب میکنن. به جای اینکه این پرونده بهتر درک شه، بدتر داشت میساندرستندینگ پیش می اومد، بدتر داشت یک کلاق چل کلاق میشد بین آدم ها. حتی خود FBI نمیتونست خیلی خوب گروه بندی کنه. چرا؟ به خاطر تمام کمکاری هایی که پلیس تا الان انجام داده بود. اگه دقت کنید تا اینجا در رابطه با هر کدوم از پرونده ها اطلاعات خیلی کم و ناقصی پلیس جمع‌آوری کرده بود. خیلی از شهادت ها رو همینجوری ندید، مثلا ریخته بودن دور. خب حالا الان که FBI میخواد اینا رو گروه بندی کنه، اطلاعات کاملی نداره. حتی خیلی از گزارش ها اشتباه بود، با هم تناقض داشتن، اجساد رو
اسمشون رو اشتباه نوشته بودن. خیلی عجیبه این میزان از بی‌دقتی در پرونده های جنایی. میدیدن یه پلیسی وقتی مثلا باید یه گزارش رو چند بار توی خط زمانی مینوشته، گزارش اولیش با دومیش متفاوته، با هم فرق داره. میدیدن اصلا یه سری اطلاعات گم شده توی این پرونده ها. حتی خیلی وقتها پلیس انقدر کم اهمیت میداد به این قتل ها که دیر سر صحنه های جرم حاضر میشد و صحنه جرم دیگه خراب شده بود. خیلی از پرونده هایی که باید توی لیست قرار می گرفتن هیچ وقت اضافه نشدن. از بین صدها قتلی که توی اواخر دهه 70 و اوایل دهه 80 اتفاق افتادن، حداقل 90 مورد داشتن یک ارتباط جغرافیایی یا اجتماعی مشترک با هم رو نشون میدادن، ولی توی بیشتر پرونده ها این ارتباطات توسط مسئولین و پلیس ها نادیده گرفته شده بود. دلیلش هم این بود که این موارد یا با معیارهایی که پلیس دائم عوض میکرد جور در نمی اومدن، یا اینکه این ارتباطات جغرافیایی و اجتماعی رو اصلا متوجه نمی شدن. بریم به 14 سپتامبر با یک پسر 10 ساله‌ای آشناشیم به نام درن گلاس. درن از خونه زده بود بیرون و چند دقیقه، چند ساعت، حالا زمانش دقیق مشخص است، مدتی بگیم بهتره، بعد از خونه زدنش بیرون، مادر خوندش یه تماس تلفنی دریافت کرد. یه صدایی پشت خط بود، گفت خیلی واضح صحبت نمی کرد، ولی من احساس می کنم صدای درن بود. میگه چند ثانیه بیشتر این تماس طول نکشید، چند بار گفتم الو، اما درن صحبت نکرد و تماس قطع شد. پلیس خیلی راحت این پرونده رو نادیده گرفت، چون درن قبلا یک بار از خونه فرار کرده بود و پلیس اینطوری بود که خب بازم فرار کرده دیگه، اون تماس هم حالا مزاحم تلفنی بوده. جامعه سیاه‌پوستا، کلیساها و رهبرای محلی دست به کار شده بودن تا این بحران رو حل کنن، با این بحران، با این قتل‌ها مقابله کنن. از دعاهای دست جمعی گرفته تا برنامه‌های آموزشی برای افزایش دانش چجوری امنیت خودمون رو حفظ کنیم و اینا. حتی جستجوهای منظم انجام میدادن برای افرادی که بچه‌هاشون گم شده بود و هیچ خبری ازشون نبود. تا اینجا پیش میرن که پلیس آتلانتا یه سایکیک میاره تا روی این پرونده های جنایی کمکشون کنه. برای دوستانی که نمیدونن سایکیک کیه، سایکیک کسیه که ادعا میکنه توانایی های فراتر از حواس عادی انسان رو داره و میتونه اطلاعاتی رو از طریق احساسات، تصاویر ذهنی یا الهاماتی که بهش میرسه دریافت کنه. این توانایی معمولا شامل پیشبینی آینده، پیشبینی که نمیشه، حس کردن گذشته یا حتی اشیاء، موقعیت‌ها، افراد یا مکان‌ها میشه. فکر میکنم سایکیک همون رمال و کفبین و دعانویس خودمون میشه. درست میگم؟ نمیدونم، حالا برام بنویسید معادل فارسیش چی میشه. فکر میکنم همونه. زمان قدیم پلیس وقتی توی یه پرونده یا پرونده هایی گیر میکرد، خیلی عادی بود که میرفت دست به دامن این سایکیک ها میشد. تو همین گیروداری که FBI داره تو پرونده ها میچرخه و پلیس نمیدونه چیکار کنه و دعانویس آوردن و مردم ترسیدن و اصلا آشفته بازاری که ما داریم در این پرونده میبینیم، یه کاراگاهی به اسم چت میاد تا روی این پرونده ها کار کنه. این کارگاه خصوصی بود، برای دولت کار نمیکرد و اولین کسی بود توی این پرونده که متوجه این شد که قربانی ها یک ارتباط جغرافیایی با هم دارن، چیزی که منم چند دقیقه پیش بهتون گفتم. میفهمه این قربانی ها بلا استثنا یا همه هم رو، خیلی هاشون اون یکی رو میشناخته، با هم دوست بودن یا توی یک منطقه مشخصی زندگی میکردن و یا آخرین بار توی اون منطقه دیده شده بودن یا قبلا توی اون منطقه زندگی کرده بودن یا جسدشون توی اون منطقه پیدا شده. اون منطقه کدوم منطقه است؟ همون منطقه داغونی که من اوایل پرونده ازش براتون صحبت کردم. چت از این کشفی که کرده بود خیلی خوشحال بود. میره این کشفش رو، این الگویی که شکل گرفته بود، مشخص بود، رو به پلیس توضیح میده، تلاش میکنه متقاعدشون کنه که بابا باید تمرکز تحقیقاتتون رو روی این مناطق کلیدی بذارید. ولی پلیس چطوری بود؟ میگفت ما هیچ علاقه‌ای به تحقیقاتتون نداریم. باگ اصلی و دیدگاه غلط پلیس چی بود؟ میگفت MOی این پرونده ها با هم دیگه فرق میکنه، یا همون فکر میکنم امضای این قتل ها با هم فرق میکنه. یکی از پل پرت شده، یکی خفه شده، یکی دختر بوده، یکی پسر بوده، یکی بهش تجاوز شده. اینا به هم ربط نداره.
میگفت فقط تعداد خیلی کمی از این قتل‌ها شبیه به همه و یک الگوی مشخصی رو دارن دنبال میکنن. ببینید معمولاً یه قاتل سریالی یه نوع قربانی خاص رو انتخاب میکنه. مثلا یا فقط میره سراغ مردها یا میره فقط سراغ زنها. درسته که شیوه عملیاتی ممکنه بر اساس تجربه یا فرصت تغییر کنه، ولی چیزی که بهش میگن امضا همیشه ثابت میمونه. امضا کارت روانی قاتل محسوب میشه، چیزی که تو هر صحنه جرم باقی میذاره. مثلا وقتی قاتل توی یه قتل عمدن قربانی رو تو موقعیتی قرار میده که جسدش پیدا شه، یا مثلا بدنش رو توی یه پوزیشن خاصی قرار میده، یا حتی مدل قتلش اینطوریه که انقدر قربانی رو کتک بزنه که قربانی جونش رو از دست بده، یا با یک جسم فلزی بهش تجاوز کنه، اینا همه امضای اون قاتله. ولی موضوع اینه همیشه همه قاتل‌ها امضاهای قتلاشون یکسان نیست. بریم به یه شب پاییزی 9 اکتبر سال 80، شبی که چارلز استیونز 12 ساله گم میشه. فردای اون شب جسدشو روی یه تپه پیدا میکنن. چارلز در اثر خفگی با یه جسم ناشناخته جونش رو از دست داده بود. اما داستان کی غم انگیزتر میشه وقتی که پلیس با یک حرکت کاملا غیر حرفه‌ای صحنه جرم رو خراب میکنه. یه مأمور پلیسی برای اینکه جسد رو بپوشونه یه پتو میاره میندازه روی چارلز و همین باعث میشه الیاف پتو با شواهد موجود توی صحنه قتل قاطی شه. الیافی که پیدا شد قرمز بود و به نظر می رسید از داخل یه ماشین فورد اومده باشه، ولی خب این ماشین فورد همه جا هست. مشخص نبود آیا این الیاف به خاطر گندی که این مأمور پلیس زده روی جسد و صحنه جرم اومده یا توسط قاتل آورده شده. فردای روزی که جسد چارلز پیدا شد، یه فروشنده مواد مخدر رفت پیش پلیس و یه داستانی رو تعریف کرد که خیلی دل همه رو لرزوند. گفتش دقیقاً همون تاریخی که چارلز ناپدید شده بود، من رفته بودم یه جا به یکی موادی بفروشم. یه مشتری داشتم و برای فروش این مواد خب سوار ماشین یکی از مشتریام شدم. همینجوری نگاهمو انداختم به صندلی عقب ماشین این مشتری و یهو دیدم یه پسر جوونی بی حرکت اون پشت رو صندلی عقب دراز کشیده. سر پسر به سمت صندوق عقب چرخیده بود، چهرش رو نمیتونستم درست ببینم و یه ملافه سفیدی هم تقریبا اطرافش پیچیده شده بود. میگه من از راننده پرسیدم این پسر کیه؟ راننده با عصبانیت جواب داد یه پسر احمق مسته که بیهوش شده. فروشنده به پلیس میگه این پسر شبیه کسی نبود که درانک باشه، مست کرده باشه یا حتی های باشه، الان از شدت مصرف مواد مخدر اینجوری افتاده باشه، خوابیده باشه. پسر بیشتر شبیه کسی بود که انگار مرده و نفس نمیکشه. راننده دوباره عصبانی میشه، میگه من زل زده بودم به این پسر و حواسم پرت شده بود. راننده یهو عصبانی میشه، به من میگه که چیزی که دیدی رو باید فراموش کنی، بعد یه ذره با هم صحبت میکنیم، حالا مثلا من اون مواد رو بهش میدم و اونم یه پولی به من میده. دوباره من رو تهدید میکنه، میگه اگر راجع به این پسر به کسی حرفی بزنی میام و جونت رو میگیرم. در ادامه به پلیس میگه اتفاقا به خاطر همین تهدیدش بود که من الان اومدم پیش شما و دارم این موضوع رو بهتون گزارش میدم. اگر پس فردا جسد منم پیدا کردین بدونین این آدم منو کشته. در انتها میگه این آقا، این مرد، این مشتری اتفاقا پدوفایل هم بوده. پلیس میگه چرا، از کجا میدونی؟ میگه به خاطر اینکه چندین و چند بار به من پول پیشنهاد داده بوده که برای من پسرهای جوون پیدا کن، جور کن، ولی خب من مواد فروشم، همچین چیزی نیستم، نمیتونستم این کارو بکنم و پیشنهادش رو رد کرده بودم. تو همین خط زمانی هستیم چند هفته گذشته که بقایای لاتونیا رو یه جا پیدا میکنن. لاتونیا همون دختری بودش که گفتیم 7 سالشه، از داخل خونش رو بوده شده بود. یه همسایه، در واقع چند تا همسایه دیده بودن که رباینده یک آقایی احتمال میدادن رنگین پوست باشه، سیاه پوست باشه، ولی نتونسته بودن چهرش رو ببینن. خیلی ریلکس رفته بود تو خونه این بچه رو دزدیده بود و آورده بود بیرون. بقایاش اونقدرم دور از خونهشون پیدا نمیشه، مثلا چند تا خیابون اون برتر از خونه جسدش رو پیدا میکنن. جسد که چیز زیادی از این بچه نمونده بود، بیشتر چند تیکه استخون بود.
به خاطر همین وضعیت تجزیه شدید بدنش نتونستن دلیل مرگش رو بفهمن، نتونستن بفهمن که آیا تجاوز بهش صورت گرفته یا نه. چیزی که مشخص بود این بودش که این کودک دزدیده شده جایی با یک روشی که مشخص نیست چه روشی، مشخص نیست کجا، توسط کی یا چه کسایی به قتل رسیده و حالا تازه جسدش رو توی اون خیابون آوردن و رها کردن. ما رسیدیم به پاییز 1980 و مردم آتلانتا دارن توی یک کابوس زندگی میکنن. وضعیت شهر انقدر افتضاحه که شهردار برای کل شهر منع رفت و آمد گذاشته بود. گشت‌های پلیس افزایش پیدا کرده بود به امید اینکه حالا شاید بتونن از وقوع قتل‌های دیگه در آینده جلوگیری کنن. نزدیک هالووین هم هست و مردم خیلی میترسیدن. خب بچه‌ها عاشق مراسم هالووینن دیگه و هالووین یه مراسمیه که چون همه اجازه دارن کاستوم‌های عجیب و غریب بپوشن، قاتل یا قاتلین خیلی راحت میتونن خودشون رو زیر این لباس‌ها پنهان کنن و خیلی راحت در قالب شوخی حتی بچه‌ها رو گول بزنن. توی اون تریک اور تریت نمیدونم میرن دم خونه مثلا میگن تریک اور تریت، نمیدونم اصطلاح فارسیش چی میشه. قاتل خیلی راحت میتونه کودک‌ها رو مورد هدف قرار بده. اما تمام این تلاش ها، تمام این نیروهای گشت اضافه‌ای که پلیس گذاشته بود، تمام اطلاع رسانی که کرده بود، تمام منع رفت و آمدی که قرار داده بودن توی شهر بی نتیجه باقی میمونه، به خاطر اینکه توی هفته اول دوباره یه جسد جدید پیدا میکنن. جسد متعلق به ایرن جکسون، یه پسر 9 ساله بود که دوست یکی از قربانی هایی بود که ما با هم بررسی کردیم، ایرن وایچ. جسد زیر یه پل نزدیک همون رودخونه پیدا شد، رودخونه‌ای که باز چند بار دیگه ما در این پرونده بهش اشاره کردیم. مکانی که اتفاقاً جسد ایرن وایچ رو قبلا داخلش کشف کرده بودن. علت مرگ ایرن جکسون هم خفگی احتمالی ثبت شد. تو همون زمانی که فکر می‌کردن ایرن کشته شده، یه زن گزارش داد که یه مرد رو توی صحنه دیده، همون صحنه‌ای که بعداً جسد اونجا کشف شده. اما گزارشش وقتی به اون گروه تحقیقات FBI داده شد، اینجوری بودن که هیچ واکنش خاصی روی این گزارش نشون ندادن. خب ما میدونیم این تنها اشتباه پلیس تو این پرونده نیست دیگه. حتی یه جا در طول تحقیقات جزئیات پرونده ایرن جکسون بارها با جزئیات پرونده دوستش ایرن وایچ اشتباه گرفته شد. چرا؟ به خاطر اینکه هر دو پسر نه تنها دوست صمیمی هم بودن، بلکه اسمهای کوچیکشون هم هر دو ایرن بود، اسمهاشون یکسان بود. و خب شما ببینید به عنوان نیروی پلیس چقدر آدم باید چست مشنگ باشه که اسما رو با هم قاطی کنه. یعنی شما به عنوان پلیس اگر بخواید 2 تا اسم با هم قاطی کنید دیگه وای به حال بقیه جامعه. بعداً مشخص شد که ایرن جکسون با یه پسر 16 ساله‌ای به اسم پاتریک راجرز که همسایه‌شون بوده، دوست بوده، با هم در ارتباط بودن، صمیمی بودن. این پاتریکی که الان میخوام بیشتر ازش براتون بگم، به خواهر ایرن علاقه داشته، سر اصلا همین علاقه یه ذره اینا همه با هم صمیمی شده بودن. اما داستان زمانی عجیب تر میشه که پاتریک راجرز هم درست چند روز بعد از ایرن ناپدید میشه و ما اینجا فقط هی بیشتر و بیشتر داریم به اون الگویی که چت پیدا کرده بود نزدیک میشیم که بابا این قربانی‌ها همه توی یه لوکیشنن. یه جورایی خیلی از این قربانی‌های دیگر رو میشناختن، مثل یک چرخه‌ای به هم دیگه نزدیکن، وصلن و پلیس نمیخواست این موضوع رو قبول کنه. پاتریک همونطوری که گفتم یک پسر 16 ساله‌ای بود، عاشق کاراته و موسیقی بود. عاشق این بود که بره فیلم‌های بروسلی رو ببینه، با دوستاش آواز بخونه، عاشق آواز خوندن و موسیقی بود. توی محلشون پسر شناخته شده‌ای بود و بعدها معلوم میشه که با حداقل 17 تا از قربانی‌های دیگه در این پرونده در ارتباط بوده، همو میشناختن، دوست بودن. پاتریک کی گم میشه؟ توی 10 نوامبر سال 80. درست مثل قربانی‌های دیگه پلیس فرض کرد که پاتریک 16 سالشه، از خونه فرار کرده، گم نشده. به خاطر همین مدت زیادی طول کشید تا اسمش وارد لیست شه. خیلی عجیبه، 1 هفته قبل از ناپدید شدنش پاتریک به مادرش گفته بود که
میترسم قاتل به هم نزدیک باشه، میترسم قاتل منو هدف قرار بده. مادر دوستش هم به پلیس گفته بود پاتریک یه بار دنبال یه پسری میگشته تا بهش بگه که یه نفر رو برای مدیریت حرفه موسیقیشون پیدا کرده، مردی به اسم وین ویلیامز. اما خب پلیس نه این اسم رو بررسی کرد، نه هیچ حرف دیگه ای رو، و نه حتی این سوال رو که مثلا از مادر پاتریک بپرسه چرا پاتریک استرس داشت و میگفت که میترسم قاتل به هم نزدیک شده باشه. در نهایت هم حس پاتریک درست بود، قاتل بهش حمله کرده بود. توی 21 دیسمبر جسدش رو پیدا کردن، پایین همون رودخونه نزدیک اون پل شناور بود و در نهایت مرگش رو به خاطر ضربه شدیدی که به سرش وارد شده بود اعلام کردن. بعد از مرگ ارن دیگه هیچ پسر بچه‌ای، هیچ کودک پسری به لیست اضافه نشد. جغرافیای قتل‌ها کمی تغییر کرد. جنایت‌ها از مرکز شهر به اطراف شهر کشیده شد و خب این تغییرات سردرگمی بیشتری رو روی تحقیقات به وجود آورد. بریم سراغ یک پسر 14 ساله‌ای به اسم لوبی گتر. لوبی هم توی جنیوری 81 ناپدید شد. لوبی هم کاملا با معیارهایی که مقامات برای وارد کردن قربانی‌ها به اون لیستشون داشتن مطابقت داشت. جسدش 1 ماه بعد از مفقودیش توی جنگلی پیدا شد. یک آقایی سگش رو برده بود برای پیاده روی. سگش شروع میکنه این بر اون برو بو کردن. این آقا رو میکشونه به سمت یه جایی، وقتی میرسن با یک جسد روبرو میشن. نکته دردناک اینه وقتی این آقا میره و به پلیس گزارش این پیدا شدن این جسد رو میده، 2 روز طول میکشه تا پلیس بیاد و راجع به صحنه جرم تحقیقاتش رو شروع کنه. خیلی عجیبه، 2 روز. جسد لوبی به شدت تجزیه شده بود، فقط یه لباس زیر تنش بود. پزشک قانونی اعلام کردش که علت مرگش خفگی که از فشار دست روی گردنش به وجود اومده. بریم سراغ قربانی بعدی، تری پیوی 15 ساله که توی جنیوری 81 ناپدید شد. تری رفته بود از یک رستورانی برای خودش همبرگر بخره و بعد از اون دیگه دیده نشده بود. تری دوست لوبی بود، یکی دیگه از افرادی که ما هم بهش اشاره کردیم. پلیس بعداً یه تماس ناشناس از یه مرد سفیدپوستی دریافت کرد که مکان جسد تری رو گزارش داد. این آقا به پلیس گفته بودش که یک جسدی نزدیک یک بزرگراهی هست، ولی خب هر چقدر پلیس خواسته بود باهاش بیشتر صحبت کنه یا مشخصاتی از خودش بده، این آقا تماس رو قطع کرده بود. پلیس میره به اون منطقه نزدیک بزرگراه، جسد هم پیدا میکنه. میبینن که تری با یه جسم طناب مانندی خفه شده بوده. چیزی که راجع به این تماس گیرنده عجیب بود چیه؟ ما گفتیم خیلی وقتها توی پرونده های جنایی شخصی که تماس میگیره تا به پلیس یک گزارشی رو بده، مثلا بگه یک جسدی پیدا شده، به خاطر اینکه دوست نداره خودش به عنوان مظنون پلیس بره جلو، مخصوصا زمانهای قدیم تر که حالا خیلی دوربین مداربست و اینا نبود و ممکن بود پای طرف گیر شه، هویتش رو نمیگه به پلیس و خب یه چیز خیلی غریبی نیست. این تماس گیرنده هم به پلیس هویت خودش رو نگفته بود. اوکی. چی عجیب میکنه این تماسو؟ این آقا تو تماسش به پلیس گفته که چند وقت بعد شما کنار مثلا فلان پل نزدیک فلان جاده یک جسد دیگه ای هم پیدا خواهید کرد. و خب این خیلی عجیبه. تو از کجا میدونی در آینده قراره یک قتل دیگه ای اتفاق بیفته که حالا جسدش بخواد مثلا تو فلان لوکیشن رها بشه؟ تو چطور میتونی این موضوع رو پیش بینی کنی؟ و اتفاقاً چندین سال بعد پلیس دقیقاً توی همون لوکیشنی که توی این تماس گفته شده بود یک جسد پیدا میکنه، اما این جسد انقدر پوسیده بود، انقدر وضعیتش خراب بود که هیچ وقت نمیتونن هویتش رو شناسایی کنن. بریم سراغ یک شخص دیگه، یک پسر 11 ساله به اسم پاتریک بالتزار. این یک پاتریک دیگه است، بعضی از اسمها با هم تشابه داره، قاطی نکنید. پاتریک هم توی 6 فوریه سال 81 ناپدید شد. 1 هفته بعد از گم شدنش یک سری از کارگرهای شهرداری که مشغول کار بودن دم یه منطقه‌ای جسدش رو پیدا میکنن. پاتریک با طناب خفه شده بود و
اون طناب هم اتفاقا نزدیک به جسدش روی زمین افتاده بود. نکته خیلی دردناک در رابطه با مرگ پاتریک اینه که قبل از مرگش از طریق یک تلفن عمومی با 911 تماس گرفته بوده، گفته بوده که قاتل دنبالمه، ولی خب پلیس هیچ واکنش خاصی به پاتریک نشون نداده بوده. معلم پاتریک یک گزارشی به پلیس میده، میگه 2-3 روز بعد از ناپدید شدنش من یه تماس تلفنی عجیبی داشتم از یک پسری و صداش با اینکه خیلی کم صحبت میکرد پشت تلفن نزدیک به پاتریک بود، اما در نهایت با گریه گوشی رو قطع کرد. یه حالتی که انگار یه کسی اومده مجبور شده تماس رو قطع کنه یا جایی داره زنگ میزنه که نمیتونه اصلا صحبت کنه. به هر حال این تماس اصلا پیگیری نشد توسط پلیس. همون ماه یک پسر 13 ساله دیگه ناپدید شد به اسم کرتیس واکر. کرتیس با مادر و آنکلش توی همون مناطق خطرناک شهر که اوایل پرونده بهتون گفتم زندگی میکرد. جسد کرتیس 6 مارچ توی رودخونه پیدا شد. مثل خیلی از قربانیای دیگه مرگش به خاطر خفگی با یه طناب یا یه شیء باریک مثل طناب ثبت شد. همون روز مامورای FBI بقایای جسد جفری رو پیدا کردن که حدود 1 سال پیش ناپدید شده بود. ما هم عقب‌تر ازش صحبت کردیم و مراسم خاکسپاری جفری جزو مراسم‌هایی بود که اونم خیلی شلوغ شد، از تلویزیون ملی پخش شد. ولی خب آخه چه فایده؟ هی فقط وایسید همه بمیرن از این ور اون ور مراسم خاکسپاریشون رو پخش کنید. به چه دردی میخوره؟ بریم سراغ یه پسر 15 ساله‌ای به اسم جوزف بل که جوجو هم صداش میکردن. جوجو یا همون جوزف توی 2 مارچ مفقود شد، ناپدید شد. 2 روز بعد یکی از همکاراش که توی یه رستوران دریایی کار میکرد به مدیرش گفت که جوجو به من زنگ زده، گفته که من تقریبا مردم، باید بیاید کمکم، اما خب تماس قطع شد. میگه لحنش با التماس بود، داشت گریه میکرد، کمک میخواست، ولی خب من اصلا فرصت پیدا نکردم که باهاش کامل حرف بزنم یا لوکیشنش رو بپرسم. مدیر اون رستوران به سرعت این موضوع رو به پلیس گزارش میده. چند روز بعد مادر جوجو یه تماس از یه زنی دریافت کرد که این خانم ادعا میکرد جوجو پیش منه. همون خانم دوباره با مادر جوجو تماس گرفت. اسم خودشو نمیگفت، لوکیشنشو نمیگفت، حرفی نمیزد از این که اصلا برای چی جوجو پیش اوناست. ولی خب چندین و چند بار با این خانواده صحبت کرد. مادر جوجو بعد از همون اولین تماس رفت به پلیس گفت، ولی پلیس هیچ وقت نیامد تا راجع به تمام این چیزا دقیق تحقیق کنه. چندین و چند روز گذشت، خبری از پلیس نبود. پلیس اصلا به مفقودی جوجو به این همه تماسی که گرفته شده و واقعا عجیب اهمیتی نمیداد. مادر جوجو انقدر ناامید میشه که میره خودش مستقیم با FBI تماس برقرار میکنه، اما دیگه خیلی دیر شده بود، چون بعد از چند هفته جسد جوجو توی یه رودخونه پیدا شد. دلیل مرگ جوجو هم خفگی بود. جوجو هم با چند تا از قربانی هایی که توی لیست بودن ارتباط داشت. مادر جوجو به خاطر قتل یکی از پارتنرهاش یه مدتی افتاد زندان و توی همون زندان با یه زنی دوست شده بود. این خانم کی بود؟ خواهر آلفرد، یکی از قربانی هایی بود که ما قبلتر هم با هم بررسی کردیم. اینا رو همه رو دارم بهتون میگم که یعنی ببینید چقدر همه توی این پرونده با هم در ارتباطن، دوستن، یه کانکشنی دارن و پلیس نمیخواد اینو قبول کنه. حتی جوجو با چند تا از قربانی هایی که توی این پرونده مرورشون کردیم توی اردوهای تابستونی رفته بودن، دوست بودن، وقت گذرونده بودن. حالا جوجو رو داشته باشید با یک پسری دوست خیلی خیلی صمیمی بود به اسم تیموتی هیل که تیموتی هم 11 روز بعد از پیدا شدن جسد جوجو ناپدید میشه. جوجو و تیموتی همونطوری که اشاره کردم دوستای صمیمی هم بودن، زیاد به خونه هم رفت آمد میکردن، زیاد با هم این ور اون ور میرفتن و با یک مردی هم دوست بودن به اسم آنکل تام، مثلا اینجوری صداش میکردن. این آنکل تام یه آقای 63 ساله‌ای بود، همجنسگرا بود و علاقه خاصی هم به پسرهای جوون داشت. حالا
این علاقه خاص مشخص نیست پدوفایل بود یا اینکه مثلا این شخصیتایی بود که دوست داشت با جوانها وقت بگذرونه. به هر حال جوجو و تیموتی خونه این آنکل تام زیاد رفت و آمد میکردن. یک مقدار میخوام راجع به تیموتی هیل براتون بگم. گفتیم که تیموتی هم بعد از پیدا شدن جسد جوجو ناپدید میشه. یکی از همسایه ها میگه که تیموتی رو روز قبل از ناپدید شدنش دیده. یه مرد جوان که هم تیموتی هم جوجو رو میشناخت میره پیش پلیس، میگه که من شناخت کافی از این پسرا دارم. تیموتی و جوجو معمولا میرفتن خونه این یارو مرده به اسم آنکل تام و به خاطر روابط جنسی ازش پول دریافت میکردن. پلیس درجا میره سراغ این آقا به اسم توماس ترل یا حالا همون آنکل تام. دستگیرش میکنن. این آقای توماس نام به پلیس اعتراف میکنه که بله من با تیموتی روابط جنسی داشتم. یه شاهد دیگه دیده بودش که تیموتی شب قبل از گم شدنش باید سوار اتوبوس میشده میرفته، اتوبوسش از دست داده بوده، رفته و یه شب رو توی خونه توماس ترل گذرونده. اما خب این مرد قبول نمی‌کرد که من تیموتی یا جوجو یا حال هر دو اینا رو به قتل رسونده باشم. 3 مارس جسد تیموتی توی یه رودخونه پیدا شد. تیموتی آخرین نوجوانی بود که به عنوان قربانی توی لیست قتل‌های امروز قرار گرفت. دلیل مرگش هم درست مثل خیلی از قربانی‌های دیگه خفگی اعلام شد. توماس ترل رو هم در نهایت آزاد میکنن به خاطر اینکه مظنون شناخته نمیشه تو قتلی که برای تیموتی و جوجوش اتفاق افتاده بود. از اینجا به بعد یه سری تغییراتی توی این قتل‌ها به وجود میاد. سن قربانی‌ها کم کم بیشتر میشه. قاتل یا قاتلین دارن دنبال قربانی‌های سن بالاتر میگردن. رودخونه تبدیل شده به یک مکان اصلی برای دور انداختن اجساد. و خب این عجیبه. آیا به خاطر اون برنامه‌های آموزشی و منع رفت و آمده مثلا کودکان در شب و تنها و اینا بوده که قاتل دیگه نتونسته قربانی‌های کودک داشته باشه، یا نه سلیقه حالا جنسی، گرایشش یا هر چیز دیگه‌ای در قاتل یا قاتلین تغییر کرده و دیگه دوست داره که دنبال قربانی‌های بزرگتر بره؟ خب حالا این سوال‌ها رو بذاریم کنار، بذاریم یه گوشه و ببینیم که ما تو چه خط زمانی هستیم. بازه زمانی که ما هستیم موقعیتیه که پلیس نقش ماست و خیار رو داره در پرونده‌های قتل ایفا میکنه. مردم به شدت ترسیدن، به شدت عصبانی هستن. همون سال تعداد خیلی زیادی از ساکنین اون منطقه‌ای که گفتم قتل‌ها اوایل داشت اونجا اتفاق میافتاد و وضعیت اون منطقه وضعیت خیلی خوبی نبود، به حالت اعتراض میریزن توی خیابونا، اعتراض میکنن به اینکه پلیس وظیفش رو بلد نیست درست انجام بده، پلیس بلد نیست از مردم محافظت کنه. خودشون تصمیم میگیرن دست به کارشن، یک گروه گشتی تشکیل بدن، نوبتی با چوب بیسبال که خودشون رو با چوب بیسبال مسلح کرده بودن وای میستادن، گشت میدادن به امید اینکه بالاخره توی یه دونه از این گشت زنی ها، توی یه دونه از این خیابون ها در اون محله بتونن قاتل رو پیدا کنن یا حداقل جلوی قتل ها رو بگیرن. اما متاسفانه تلاش های این گروه هم مثل خیلی از گروه هایی که قبل از اینا اومده بود یا تلاش های حالا بعضی از مقامات و FBI و اینا نتونست مانع قتل ها بشه. دقیقاً همون روزی که این گروه رو تشکیل دادن، همون روزی که این برنامه رو ریختن تا گشت زنی را بندازن، یک نفر دیگه ناپدید شد. ادی دانکن که بابا هم صداش میکردن، اولین بزرگسالی بود که توی این لیست مفقود شد و به قربانی ها اضافه شد. ادی 21 سالش بود. توی 20 مارس 81 ناپدید شد. جسدش 8 اپریل پیدا شد، چند روز بعد. جسد ادی هم مثل جسد خیلی از قربانی های دیگه توی همون رودخونه یکسان انداخته شده بود، رها شده بود. ادی مشکلات جسمی و ذهنی زیادی داشت و مرگش باعث شد که معیارهای لیست تغییر کنه و حالا دیگه بدونن که قربانی‌های سن بالاتر رو هم این قاتل شامل میشه. قبل از این قربانی‌هایی که جوان‌تر بودن ولی کمی سنشون بالاتر بود از لیست حذف میشدن چون خیلی بزرگ به حساب می اومدن. اما بعد از مرگ ادی فهمیدن که باید این لیستی که درست کردن واسه الگوهای قتل رو تغییر بدن. علت مرگ ادی هم مثل خیلی از قربانی‌های دیگه خفگی احتمالی ثبت شد.
ادی با 2-3 تا از قربانی‌های دیگه در ارتباط بود، با هم دوست بودن. یعنی ببینید چقدر پلیس نکاتی داره که میتونه از قتل‌های بعدی جلوگیری کنه. ساده ترینش اینه وقتی یه جسد پیدا میکنن برن و به تمام افرادی که قربانی باهاشون در ارتباط بوده هشدار بدن و ببرنشون به یه سیف هاوس، بگن که شماها ممکنه تارگت بعدی باشید. ولی خب نمیکنه پلیس این کارو. تو همین دوره جایزه‌های خیلی خیلی بزرگی برای پیدا کردن قاتل یا قاتلین اعلام کردن. بخش خیلی زیادی از این جایزه‌ها توسط شرکت‌های بزرگ، چهره‌های معروف و یا حتی یه سری از مؤسسه‌های خیریه بود. توی همون سال رئیس جمهور وقت حدود 2 میلیون دلار، در واقع بیش از 2 میلیون دلار به شهر آتلانتا داد تا صرف گشتن برای قاتل بکنن، صرف تحقیقاتی که اختصاص داده شده به این پرونده انجام بدن، کمک کنن این مبلغ رو به شهروندهایی که خانواده‌های قربانی‌هایی که از استرس این قتل‌ها دارن رنج میبرن. با این حال به طرز خیلی عجیبی این پول‌ها نه برای کمک به حل پرونده استفاده شد، نه به خانواده قربانی‌ها داده شد، نه به مردم کمک کردن. هیچی. این پول خیلی سریع گم شد، مشخص نشد تو جیب کیا رفت و صرف تنها چیزی که نشد حل این پرونده بود. پس متاسفانه حتی با وجود این حجم از پول عظیمی که 2 میلیون دلار اونم در اون سالها، چون تورم هست دیگه، واقعا پول زیادی بود برای حل پرونده، با وجود ورود این حجم از پول باز هم قاتل یا قاتلین داشتن به قتل‌هاشون ادامه میدادن و هیچ تأثیر مثبتی توی روند این پرونده ها به وجود نیومد. بریم سراغ دومین شخص بزرگسالی که توی این لیست بدنام قربانی‌ها اضافه شد، لری راجرز. لری 20 ساله بود. فامیلیش با پاتریک راجرز یکیه ها، ولی هیچ ارتباط خانوادگی با هم ندارن، اینو اشتباه نکنید. پاتریک هم پاتریک راجرز بود دیگه اگر خاطرتون باشه. لری 2 هفته است که ناپدید شده، هیچ خبری ازش نیست و بالاخره توی اپریل جسدش رو پیدا میکنن. جسدش برخلاف چند تا قربانی قبلی توی رودخونه نبود، بلکه توی یه آپارتمان متروکه‌ای کشف شد. علت مرگ لری هم خفگی احتمالی بود. لری هم مشکلات ذهنی داشت. یه توضیح کوچیک بهتون بدم، در این پرونده وقتی از اصطلاحاتی مثل مشکلات ذهنی استفاده میشه، معمولاً به شرایطی اشاره داره که شامل عقب موندگی ذهنی، مشکلات یادگیری یا ناتوانی‌های شناختی میشه. لری جزو معدود قربانی‌هایی بود که همه میدونستن با یکی به اسم وین ویلیامز ارتباط داره. این اسمو یه جای دیگه هم گفتیم. به گوشتون آشنا هست اسم وین ویلیامز. وین برادر کوچکتر لری رو از دست پلیس یه بار قایم کرده بود. حالا داستان چی بوده؟ برادر کوچکتر لری توی یه دعوای خشونت‌آمیزی آسیب دیده بود، به سرش ضربه شدید وارد شده بود و این وین ویلیامز بود که اونو برده بود به بیمارستان. حالا چطوری وین با خبر شده بود از این ماجرا؟ وین ویلیامز عادت داشت از طریق اسکنر پلیس همه چیزو، اخبار رو بررسی کنه و خیلی وقتا حتی زودتر از پلیس به صحنه میرسید. رسیده بود به صحنه بعد از اینکه به این پسر کمک کرده بود. مادر لری و برادر کوچکترش رو برده بود تو آپارتمان خودش، ذره اونجا ازشون پذیرایی کرده بود. حالا آپارتمانش کجا بود؟ نزدیک جایی که جسد پسر بزرگترشون پیدا میشه بعدن. بریم سراغ قربانی بعدی، مایکل مکینتاش، یک جوون 23 ساله‌ای که یک بار هم توسط پلیس دستگیر شده بود و یه سابقه قضایی داشت. آخرین بار 25 مارس دیده شد. صاحب یه مغازه‌ای گزارش داده بود که مایکل با یه صورت خیلی داغون و کتک خورده اومده مغازش، گفته که 2 تا مرد سیاه‌پوست بهش حمله کردن، جونش در خطره، مغازه رو ترک کرده و بعد از اون دیگه هیچ کس مایکل رو زنده ندیده بود. مایکل روبروی یه رستوران دریایی زندگی می‌کرد. کلمه رستوران دریایی به گوشتون باید آشنا باشه دیگه. رستوران دریایی کجاست؟ همون جایی که جوجو بل توش کار میکرد. میبینید چقدر همشون به هم کانکتن؟ اتفاقا مایکل و جوجو همدیگر رو میشناختن، با هم
ارتباط نزدیکی داشتن. توی یه سری از منابع گفتن که هم مایکل هم جوجو هم جنسگرا شناخته شده بودن. توی اپریل جسد مایکل رو پیدا میکنن، از رودخونه میکشن بیرون. طبق گزارش پزشک قانونی علت مرگ مایکل هم خفگی احتمالی بود. و ما بریم سراغ قربانی بعدیمون، یک پسری به اسم جان پارتر. جان هم مثل مایکل یک سابقه قضایی داشت، افتاده بود یه مدتی زندان. جان با مادر بزرگش زندگی میکرد و یه وقتا خیلی با مادر بزرگش با هم به مشکل میخوردن و کلا مشکل داشتن. هر از گاهی به خاطر یه سری از رفتارهای عجیبش با مادر بزرگش بحثش میشد و مادر بزرگش از خونه پرتش میکرد بیرون. جان مشکلات روانی شدید داشت، مدتی توی بیمارستان روانی بستری شده بود. روزی که جان مفقود میشه چه اتفاقی میفته؟ مادر بزرگ جان عادت داشت که مثلا هر از گاهی از یه سری از بچه‌های در و همسایه نگهداری میکرد، مراقبت میکرد و میاد خونه، جان رو میبینه، نوه‌ش رو میبینه که داره یکی از این بچه‌هایی که تحت مراقبت و نظارت خودش هستن رو، این بچه هم 2 ساله بود، داره لمس میکنه. حالا در منابع ذکر نکرده بودن که داشت مثلا اندام جنسیش رو لمس میکرد یا لمسش لمس غیر عادی بود و چیز عادی نبود، مثلا نوازش ساده نبود. حالا اینش مشخص است، اما خب قطعا یه چیز غیر عادی بوده دیگه. مادر بزرگش قاطی میکنه، عصبانی میشه و جان رو از خونه پرت میکنه بیرون. جان مفقود میشه. چند روز بعدش جسدش پیدا میشه. جان فکر کنم سنش رو بهتون نگفتم، 28 ساله است. 6 بار با چاقو بهش ضربه زده شده بود. جسدش توی آب نبود، کنار یک پیاده روی نزدیک یه سری زمین خلوتی که رها شده متروک است قرار داشت جسدش. جیمی ری قربانی بعدی یه جوان 21 ساله‌ای بود که دقیقاً تو همون ماه گم شد. خواهرش آخرین کسی بود که جیمی رو 2 روز قبل از ناپدید شدنش دیده بود. جیمی هم با خواهر و مادرش توی یه آپارتمان زندگی می‌کرد. خواهرش به پلیس گفته بود که جیمی برای فروش یه سری سکه‌های قدیمی به یه مغازه حالت عتیقه فروشی مثل سکه فروشی رفته و دیگه برنگشته و این آخرین باری بوده که کسی جیمی رو دیده. اما دوست دخترش به پلیس میگه که نه، من اون روز جیمی رو دیدم. جیمی همون روزی که گم شده بود پیش من بود. میگه جیمی اون روز صبح اومد دم ایستگاه اتوبوس منو همراهی کرد و قرار بود کارش که تموم شد، خریدش که تموم شد، بیاد منو از ایستگاه اتوبوس برداره، مثلا با هم برگردیم، اما هرگز بر نگشت. جیمی هیچ وقت آدم بدقولی نبود، امکان نداشت منو توی خیابون تنها بذاره و اونجا شد که نگرانیای من شروع شد. جیمی سابقه افسردگی داشت، حتی 1 بار افتاده بود زندان مدتی برای جرمی که مرتکب شده بود. توی اون تایمی که زندان بود 1 بار تلاش کرده بود جون خودشو با یه ملافه‌ای که دارمانند درستش کرده بود بگیره، ولی خب نجاتش داده بودن و بعد مدتی با یک مددکار اجتماعی صحبت کرده بود و بیخیال این شده بود که دیگه خودکشی بکنه. اما خب حالا که تصمیم گرفته بود زندگی رو ادامه بده، جسدش 1 هفته بعد از ناپدید شدنش توی رودخونه پیدا میشه. پزشک قانونی علت مرگ و نامشخص اعلام کرد. اینقدر جسدش تایم زیادی توی آب مونده بوده که نمیتونستن دقیق بفهمن دلیل مرگش چی بوده. بریم سراغ ویلیام برت 18 ساله که بیلی استار هم صداش میکردن. ویلیام هم یه مقدار با قانون مشکل داشت و یه چند باری دستگیر شده بود. توی ماه می همون سال 81 گم میشه. اون روز رفته بودش که یکی از قبضای مادرش رو پرداخت کنه و هرگز دیگه بر نمیگرده خونه. روز بعد جسدش نزدیک خونهشون پیدا میشه. ویلیام رو خفه کرده بودن، با چاقو به شدت زخمی شده بود. دلیل مرگش هم همون ضربه های چاقو و البته خفگی بود. وقتی راجع به ویلیام پلیس بیشتر تحقیق میکنه میفهمه که با یکی دوست بوده. این آدم شغلش چی بوده؟ از این آدمکش اجاره یا بوده، آدمکش قراردادی، همچین تلفظی بخوام ترنسلیتی بخوام براش بیارم. اسمی از این آدم توی منابع ذکر نکردن، فقط میدونیم که این آقا سفید پوسته، 1 بار به جرم پدوفایل بودن محکوم شده بود. اسم این آدم توی پرونده بعضی از قربانی‌های دیگه اومده بود، یعنی بعضی از قربانی‌ها این آدم رو میشناختن. حتی تو مراسم خاکسپاری یکی دیگه از قربانی‌ها اومده بود
ولی خب قرار نبود پلیس اصلا این آدمو به عنوان مظنون قرار بده. فکر میکنم به خاطر این بود که سفید پوست بود. بریم سراغ قربانی بعدی، نتانیل کرتر. نتانیل 27 سالش بود، اون هم مدتی زندان بود و نتانیل آخرین قربانیه که توی این لیست اضافه میشه. نتانیل هم توی همون محله افتضاح زندگی میکرد، توی یکی از همون ساختمونهایی بود که یه بار یکی از بچه‌ها جونش گرفته شده بود. مشخص نیست که دقیقاً نتانیل چه زمانی ناپدید شد. حتی اطلاعات خیلی کاملی از این که جسدش توی چه شرایطی پیدا شد در دسترس نیست، اما تنها چیزی که راجبش میگفتن این بودش که نتانیل مشغول به تن فروشی بود، همجنسگرا بود و خیلی هم درگیر مواد مخدر و الکل بود. ما عقب‌تر از یه پلیسی صحبت کردیم به اسم چت دتلینگر. در واقع گفتیم یک کارگاه خصوصی بود که تحقیقاتش رو روی این پرونده به صورت داوطلبانه شروع کرد. چت هیچ وقت دست از تحقیقاتش بر نداشت و تا زمان دستگیری قاتل تحقیقات رو ادامه داد. میخوام یکم راجع به چت بیشتر براتون بگم. چت ابتدا خدمات خودش رو گفتیم به پلیس پیشنهاد میده. میگه که من همچین چیزایی راجع به این پرونده فهمیدم، بیایید با هم همکاری داشته باشیم، اما پلیس قبول نکرد. بیخیال نمیشه، میره سراغ مادرهای قربانی ها، بهشون پیشنهاد کمک میکنه و اونا قبول میکنن. خود چت یه تیم تشکیل میده، تیمی از متخصص ها، تحلیلگر جرم شناسی، کارآگاه های خصوصی، یه چند نفر دیگه داوطلبانه میان روی این پرونده کار کنن و همه با هم به بررسی این قتل ها میپردازن. تیم چت بیشتر کارای میدونی رو که پلیس انجام نداده بود داشتن انجام میدادن. میرن خونه به خونه تو محله هایی که قربانی‌ها زندگی میکردن یا ناپدید شده بودن، سوال و جواب میکردن، دنبال سرنخ میگشتن، دنبال ارتباط هایی بین قتل ها بودن. چیزی که این وسط چت کشف کرد یه الگوی مشخص اجتماعی و جغرافیایی بین قربانی های لیست و حتی اونایی که هیچ وقت به لیست خود FBI اضافه نشدن بود که این رو هم من بهتون گفتم عقب‌تر. اینقدر این تحقیقاتش خوب جلو میره که حتی قبل از اینکه یه سری اجساد پیدا شه، چت بر اساس همین تحقیقاتش میتونه پیش بینی کنه که مثلا به زودی ممکنه یک جسدی تو فلان منطقه پیدا شه و واقعا چند وقت بعدش پیدا میشد. اما فکر میکنید مامورای پلیس یا حتی FBI چجوری بودن؟ نه تنها نمیخواستن با چت هیچ همکاری بکنن، نه تنها نمیخواستن این هوش و ذکاوتش رو، ذکاوت درست دارم میگم، هوش و باهوشیش رو، چرا انقدر سخت شد یه لحظه فارسی نتوان صحبت کرد شد، آره این هوشش رو تقدیر کنن، بلکه برای مدتی چت رو جزو مظنون اصلی قرار داده بودن تو این پرونده. میگفتن تو چطوریه که مثلا انقدر اطلاعات داری راجع به این پرونده؟ تو احتمالا خودت قاتلی. برای مدت زیادی گذاشته بودنش مظنون در این پرونده و به جای اینکه فوکوس اصلیشون رو روی اشخاص درست بذارن، هزینه روی جایی درستی بکنن، رو چت کرده بودن. ولی خب خیلی زود این شک‌ها برطرف شد به خاطر اینکه معلوم شد اطلاعاتی که چت داره اطلاعات خیلی مثلا خارق‌العاده و آنچنانی نیست. اطلاعاتیه که پلیس هم اگر این آدم کارش رو انجام میداد همین اطلاعات رو میتونست کسب کنه. اطلاعاتی که چت به دست آورده همون کمکاری های پلیس بوده که به خاطرش نتونسته به دست بیاره و این فقط بحث مدیریت ضعیف و بیکفایتی پلیس مطرحه. چت شروع میکنه به تهیه یه نقشه‌ای از محل زندگی، ناپدید شدن و پیدا شدن قربانی ها. به سرعت میفهمه که قربانیای زیادی هستن که پلیس اونا رو نادیده گرفته چون به نظرش اصلا ارزش بررسی کردن نداشتن. نقشه چت خیلی واضح نشون میداد که قربانی‌ها به 2-3 تا خیابون اصلی که توی اون محدوده قرار داشتن مرتبط بودن. همینطور متوجه شد که قتل‌ها داره به سمت شرق شهر حرکت میکنه. اینو فهمید که بعد از مرگ پاتریک راجرز قربانی‌ها دارن مسن‌تر میشن، اجسادشون داره بیرون از محدوده شهر پیدا میشه
و دیگه اینجا بود که چت شروع میکنه فشار آوردن به گروه تحقیقات خود پلیس و FBI که یه سری اطلاعاتی رو ارائه بده که باعث شه بعضی از قربانی هایی که در ابتدا نادیده گرفته شده بودن توسط پلیس به این لیست اضافه بشن. این کارش باعث شد گروه تحقیق با وجود مقاومت های خیلی شدیدی که در برابر حقیقت جفتک پرانی میکردند مجبور شن اطلاعاتی رو که خودشون از دست داده بودن رو بپذیرن و بالاخره وارد کنن تو این کیس. بر اساس تحقیقات چت میفهمن یه پلی خیلی نقش اصلی داره توی این پرونده. کدوم پل؟ پلی که از همون رودخونه‌ای میگذره که خیلی از اجساد رو داخلش پیدا کردن و کشیدن بیرون. بریم سراغ صبح زود یه روز جمعه 12 می سال 81. روی یه همین پلی که ازش صحبت کردیم اتفاقی میفته که یه موجی در سراسر دنیا به راه میندازه، شروع یکی از معروفترین محاکمه های تاریخ رو رقم میزنه. این پل چون شده بود یکی از لوکیشن های اصلی، براش 2 افسر گشت گذاشته بودن. یه افسر وظیفش این بود که قسمت جنوبی پل گشت بزنه، یه افسر هم قسمت شمالی پل. توی همین گشت زنی ها بودن که قسمت شمالی پل اون افسری که بود چراغ یه ماشین رو میبینه. میگم صبح خیلی زود بود، هنوز هوا گرگومیش بود، خیلی روشن نشده بود و خیلی اجسام و آدم ها و اینا واضح نبودن، یه ذره هوای مه کوچیکی هم داشت. چراغ یه ماشینی رو میبینه، احساس میکنه که یه نفر از ماشین پیاده شد و بعد یه صدای شلپ، یه همچین صدای یه چیز گنده انگار تو آب افتاد، یه همچین صدایی شنید. این افسر بدو میره لبه پل وای میسه، میبینه بله همون جایی که احساس کرده صدا شنیده آب یه موجی داره. دیدید یه جسم بزرگی میفته آب مواج میشه، یه همچین چیزی رو میبینه. پس مطمئن میشه که من درست شنیدم، صدا اشتباه نبوده. انگار یه نفر یه چیزی و یه شیء گنده‌ای، جسم گنده‌ای رو از پل پرت کرده پایین. به سرعت بیسی میزنه، FBI میاد وسط. اون یکی مأموری که اون سر پل بود جلوی این راننده رو میگیرن، این راننده رو نگهش میدارن، دستگیرش میکنن. و این راننده کیه؟ همون اسمیه که ما چند بار توی پرونده بهش اشاره کردیم، وین ویلیامز. وین ویلیامز یک عکاس آزاد بود، تبلیغ کننده موسیقی بود، 23 سالش بود توی این خط زمانی. ماشینش رنگش سفید بود. بهش میگن رو پل چی کار میکنی؟ میگه که برای پیدا کردن خونه یکی از مشتریام باید از این پل عبور میکردم. گفت قراره چند ساعت بعد با یک خانومی ملاقات کنم، راجع به یه سری مسائلی که مربوط به موسیقی با هم همکاری داشته باشیم، با هم صحبت کنیم. ولی خب پلیس به داستانش شک داشت. چرا؟ چون اسم و شماره تلفنی که از این مشتریش میده درست نبود و کامل اشتباه بود. اصلا همچین آدرسی وجود نداشت و همچین تلفنی هم وجود نداشت، کسی جواب نمیداد. پلیس بهش میگه که میذاری ماشینتو بگردیم؟ همکاری میکنه. میگه آره. بیشتر از 1 ساعت ماشینش رو میگردن، چیز خاصی داخلش پیدا نمیکنن و تایم خیلی زیادی هم باهاش صحبت میکنن، بازجویی میکنن راجع به این که آقا تو چی کار داشتی صبح به اون زودی روی پل؟ چندین و چند ساعت اطراف رودخونه و پلو میگردن به امید اینکه اگر جسدی پرت شده پایین جسد رو پیدا کنن، اما خب هیچ جسدی هم پیدا نمیکنن. وین رو ول میکنن، اما فرداش دوباره برای بازجویی صداش میکنن تا بیاد پیش پلیس. اما قبل از اینکه ادامه داستان رو بهتون بگم، بیاد یک مقدار با شخصیت وین ویلیامز، با خانواده‌اش، با دوران کودکیش، با زندگی شخصیش بیشتر آشنا شیم. وین ویلیامز متولد 27 می سال 1958 بود. تک بچه بود، هیچ خواهر و برادری نداشت. پدر و مادرش هر دو مدرس بودن، در مدرسه معلم بودن. پرونده طولانی شده دیگه، من اون ظرفیت فارسی صحبت کردنم جلوی دوربین دارم، مغزم خارج میشه، واقعا ممکنه سوتیام هی بیشتر شه. خانواده ویلیامز از نظر حالا مالی یا جایگاه اجتماعی جایگاه خوبی داشتن، اما یه دوره کوتاهی وقتی وین سنش کم بود تو چه منطقه زندگی میکردن؟ تو همون منطقه افتضاحی که ما بارها توی این پرونده بهش اشاره کردیم.
ولی خب میبینم مثلا بعد از یه مدت اینجا خیلی جای خوبی نیست برای زندگی کردن و نقل مکان میکنن به یک منطقه دیگه توی شهر. پدر و مادر وین همه داراییشون رو صرف حمایت از ایده های خلاقانه و کارهای کارآفرینانه بچه‌شون وین کرده بودن. از همون دوران کودکی وین رویاهای خیلی بزرگی تو سرش داشت. تو فکر این بود که بزرگ شم تو دنیای رسانه و سرگرمی بتونم یک جایی برای خودم پیدا کنم. پسر با استعدادی بود. توی 16 سالگی توی خونهشون تونست البته با حمایت والدینش یک رادیو استیشن را بندازه. خب این حرکت نشون میداد که یه پسر 16 ساله خلاقیت و انگیزه بالایی داره. از دبیرستان با رتبه‌های خیلی عالی فارغ التحصیل شد. برای 1 سال توی دانشگاهی درس خوند، اما بعد از 1 سال پشیمون شد، دانشگاه رو رها کرد، رفت دوباره برای یک رادیو استیشن معروفی مشغول به کار کردن شد. حتی توی یه مجله کنار رئیسش که یکی از رهبرای برجسته سیاه‌پوست اون زمان بود وای میسه، با هم عکس میگیرن. در کنار اینکه داشت توی یه بخش رادیو استیشن کار میکرد، اما بیشتر وقتش رو صرف تبلیغ رادیو استیشن خودش میکرد و دنبال کشف استعدادهای موسیقی محلی بود. برای تامین هزینه های این پروژه شغلای عجیبی انجام میداد توی زمینه الکترونیک و خیلی وقتا حتی سراغ یه سری آزمایش های مختلف و عجیب میرفت. حالا عجیب نه چیز خاصیه، مثلا از این نظر که همه چی رو میخواست واسه خودش کشف کنه، ببینه چی به چیه، از چه راهی به موفقیت میرسه. از این نظر عجیب. یکی از کارهای جالبی که وین برای کسب درآمد کرد فروش ویدیوها و عکس‌هایی بود که از حوادث محلی مثل آتش سوزی‌ها، تصادف‌های ماشین و حتی سقوط هواپیما گرفته بود. یه هواپیمای سقوط کرده بود، رفته بود همون موقع ازش عکس گرفته بود و این عکس‌ها رو میتونست بفروشه. معمولاً با استفاده از همون اسکنر پلیس که عقب‌تر هم بهتون گفتم از حوادث مطلع میشد و خیلی وقتها قبل از رسیدن پلیس به محل حادثه میرسید عکاسی میکرد. با همه تلاش‌ها و رویاهای بزرگ، شخصیت وین یک مقدار پیچیده و معماگونه بود بخوام بگم. از یه طرف دنبال موفقیت توی دنیای رسانه بود، از طرف دیگه حضورش توی بعضی از صحنه‌های جنایی و ارتباطش با پرونده‌های قتل خب خیلی عجیب بود و باعث کنجکاوی و سوالهای زیادی میشه بعدها. وین همیشه آرزو داشت یه اسپانسر پیدا کنه، کسی که بتونه وینو به شهرت و ثروت برسونه به عنوان مثلا مدیر یا یه پروموتر، ولی هیچ وقت نتونست اسپانسر برای خودش بگیره. از یه جایی به بعد تصمیم میگیره خودش بشه استعداد یاب جوانها. بیشتر وقتش رو صرف گشتن دنبال استعداد بین نوجوانهای سیاه پوست میکرد. آثار پسرهایی رو که فکر میکرد یه پتانسیلی دارن ضبط میکرد. اما متاسفانه اصلاً گوش خوبی برای تشخیص موسیقی با کیفیت نداشت و معمولاً کسایی رو انتخاب میکرد که استعدادشون در حدی نبود که بتونن موفقیت تجاری براش به دست بیارن. با این حال وین پول والدینشون رو بسیار بی‌رویه خرج میکرد و در حدی که اصلا اونا رو تا مرز ورشکستگی پیش میبرد. مثلا خانواده اینطوری بودن که ما برای بچه‌مون برای اینکه استعدادش کشف شه هر خرجی میکنیم، در حالی که بچه‌شون اصلا استعداد خاصی نداشت اون زمینه. هزینه‌های سنگین برای ضبط دموهای حرفه‌ای برای این پسرهایی که توانایی‌هاشون واقعا متوسطه تعیین میکرد و خانواده‌هاشون مجبور بودن پرداخت کنن. رفته رفته توی شهر همه وین رو به عنوان یه دروغگوی حرفه‌ای میشناسن. خودش راه میرفت جلوی همه ادعا میکرد که من خیلی شخص مهم و بزرگیم و گوز خاصی هستم و قراردادهای بزرگ موسیقی رو میتونم جوش بدم و تنظیم کنم و آدمای خیلی مهمی رو میشناسم، موفقیت و آینده‌تون با من تضمینه. اما همه فهمیده بودن به مرور زمان که این آدم فقط داره شکرخوری میکنه، گندگوزی میکنه و حرفاش همه پوچ و بی‌پایه است. وین با اینکه بالای 18 سال بود همچنان با خانواده‌اش زندگی میکرد. دایره دوستاش خیلی بزرگ نبود، دوستای خیلی زیادی نداشت. یکی دیگه از جنبه‌های حالا جالب یا عجیب شخصیتش این بودش که یه توانایی خیلی عجیبی توی تقلید رفتار یک افسر پلیس داشت. وای میستاد مثلا یه جا لباس فرم یک پلیس رو میپوشید و ادای پلیس رو در می آورد. اتفاقا همین مسخره بازیش، حالا اگر اسمشو مسخره بازی بذاریم شاید هم
بخشی از زندگیش بود، نمیدونیم. توی سال 76 براش درد سرساز میشه به خاطر تقلید هویت یک پلیس و استفاده غیر مجاز از یه سری از وسیله هایی که فقط متعلق به پلیس باید باشه. حالا در همین حد نوشته بودن، فکر می‌کنم مثلا کارت شناسایی چی میگن، بج، چی بود بج، نشون پلیس برای خودش درست کرده بود. خب فیک بود دیگه. دستگیر میشه ولی خب دادگاهی نمیشه، یه براش وثیقه‌ای تعیین میکنن، خانواده‌شون رو پرداخت میکنن و میاد بیرون. یکی دیگه از بارایی که دستگیرش میکنن موقعی بود که یه سری چراغ روی ماشینش گذاشته بود مثل چراغای ماشین پلیس و خب باز دوباره دستگیرش میکنن اما نمیندازنش زندان. یه سری شایعه هم درباره همجنسگرا بودن وین وجود داره اما مدرکی برای اثباتش پیدا نشده، در حد شایعه است و خب منم فقط بیان کردم. روزهای بعد از اتفاقی که روی پل افتاد، وین و پدرش شروع کردن به پاکسازی دوروبر خونشون. این خیلی عجیب بود. یه عالمه جعبه زیاد رو جمع کردن، با ماشین حمل کردن، همسایه ها اینا رو دیده بودن، بردن یه جاهایی که حالا هیچ کس نمیدونه. یک عالمه عکس های چاپ شده توی گریل ریختن، توی حیاط خونشون آتیش زدن، از بین بردن و خب این خیلی عجیبه. باز برگردیم به خط زمانی که توش بودیم. یادتونه گفتیم اون روز پلیس یه عالمه پل و زیر پل و رودخونه و اینا رو گشت، جسدی پیدا نکرد. خب خیلی وقتا جسد چند ساعت بعد از رها شدنش توی یه رودخونه به اون بزرگی مشخص نمیشه دیگه، مثلا نمیاد نزدیک جایی که آدم‌ها بتونن ببینن. توی 24 می یه جسد پیدا میشه، جسد یکی به اسم نتانیل کیدر. نتانیل کامل برهنه بود، جسدش توی همون رودخونه پیدا شد. پزشک قانونی وقتی جسدش رو بررسی کرد گفتش که خفگی احتمالی دلیل مرگش بوده، ولی خب نتونست زمان دقیق مرگ رو تعیین کنه چون باز چندین روز این جسد توی آب مونده بود. مشخص نیست نتانیل دقیقاً چطور یا چه زمانی جونش رو از دست داده، فقط میدونستن که به دلیل نامعلومی نفس کشیدنش متوقف شده. پزشک همینطور به پلیس میگه اونقدری از مرگ نتانیل گذشته که همون روز وین ویلیامز جسدش رو از روی پل پرت کرده باشه پایین، ولی خب این قطعی نبود، این احتمال بود. خب الان وضعیت برای وین خیلی افتضاحه و یه نکته جالبی اینجا به وجود میاد. خب ببینید الان بعد از شنیده شدن اون صدای پاشیدن آب توسط پلیس و بعد از چند وقت پیدا شدن یه جسد دوباره از توی اون رودخونه، پلیس تنها داره به وین ویلیامز خیلی بد نگاه میکنه و مظنون اصلیه. اما 4 تا شاهد با پلیس تماس میگیرن، 4 تا آدم متفاوت به پلیس میگن ما چند روز قبل نتانیل رو زنده دیده بودیم. یعنی نتانیل تازه به قتل رسیده، یعنی اون زمان که وین ویلیامز روی پل بوده جسدی ننداخته پایین، ما چند روز بعد از اون نتانیل رو زنده دیدیم. ولی خب این شاهدا هیچ وقت توی دادگاه حاضر نمیشن. اگه شما دارید راست میگید چرا تو دادگاه نیومدید تا شهادت بدید؟ توی این تایم FBI کاملا وین ویلیامز رو تحت نظر داره، مجوزهای لازم رو برای بررسی خونه و ماشینش تونسته به دست بیاره. یه سری الیاف روی بدن قربانی ها پیدا کرده بودن، میخواستن ببینن آیا این الیاف با مثلا الیاف هایی که تو خونه یا ماشین وین ویلیامز پیدا میکنن یکی هست یا نه. همینطور یه سری موی سگ روی بدن قربانی ها پیدا شده بود که باز میخواستن ببینن این نمونه موی سگ با سگی که وین ویلیامز توی خونشون داشته یکی بوده یا نه. یه بار دیگه FBI وینو برای بازجویی صدا میکنه. بهش میگن وکیل میخوای؟ میگه نه. بدون حضور وکیل شروع میکنه با FBI صحبت کردن. ازش راجع به فعالیتش شب قبل از اون موقعی که روی پل بوده سوال میپرسن. میگه که من اون روز عصر رفته بودم توی مرکز تفریحی بسکتبال بازی کردم، بعدش برگشتم خونه، بعد از ظهر با یه خانومی تماس گرفتم. اون خانم میخواست که تست صدا برای من انجام بده، من ببینم اگر تو این تست صدا قبول شد باهاش همکاری داشته باشم. یه شماره تلفن و آدرس به من داد، قرار بود فردا صبح زود یعنی دور بر ساعت 7 توی آپارتمانش ملاقاتش کنم. اون شب من خوابم نمی برد، تا نصف شب توی خونه مونده بودم، دیدم خوابم نمیبره، بلند شدم رفتم استودیو.
دیدم مدیرم هم صبح زود اومده استودیو، مشغول انجام کار بوده. بیخیال شدم و گفتم که بذار برم بگردم آپارتمان این خانومو پیدا کنم. نتونستم آپارتمانشو پیدا کنم، هرچی گشتم اون آدرسو پیدا نکردم. جلوی یه مغازه مشروب فروشی وایسادم، با شماره‌ای که بهم داده بود تماس گرفتم از طریق اون مشروب فروشی، اما خط تلفنش مشغول بود. چند بار دیگه تماس گرفتم، بالاخره خط آزاد شد، ولی این بار کسی جواب نداد. اومدم جلوی یه مغازه‌ای که نزدیک اون پل بود، دوباره پیاده شدم، از توی اون مغازه با این شماره تماس گرفتم. یکی جواب داد این بار و گفتش که این شماره تماس اشتباهه. بعدش دیگه اومدم از روی اون پل رد شم که همون موقع بود که توسط مامورها دستگیر شدم و شروع کردن از من بازجویی کردن. داستان وین ویلیامز با وجود تلاش‌هایی که داشت برای بیگناه جلوه دادن خودش نشون میداد، هی داشت از قبل بیشتر و بیشتر پیچیده میشد. یکی از اصلی ترین مشکلات داستانش هم شخصیت اون خانومه بود. یه شخصیت خیالی داشت. ببینید، نه اصلا اسمش واقعی بود، نه آدرسش واقعی بود، نه شماره تماسش واقعی بود. درسته که وین ویلیامز داشت میگفت به من هم همین چیزا رو داده این خانوم به من همین شماره رو داده، منم مثل شما برام عجیبه که چجوری آدرس و شماره و اسمی که بهم داده همه دروغه. ولی خب تو پات گیره دیگه. FBI میگه اوکی تست دروغ سنج میدی؟ میگه آره. 3 بار ازش تست دروغ سنج میگیرن و هر 3 بارش هم توی پاسخها مشخص بود که وین ویلیامز صداقت نداشته و یه سری از سوالها رو داشته دروغ جواب میداده. تو همین خط زمانی وین یه حرکتی میزنه، همه غافلگیر میشن. یه کنفرانس خبری توی خونش برگزار میکنه، یه رزومه بلند بالا از خودش به خبرنگارا میده. این رزومه خیلی پر از اقرار بود، بعضی از حرفاش راجع به شخصیت خودش حالا کاملا دروغ بود. عامیانه بخوام بهتون بگم گندگوزی میکنه تو این حرفاش. میگه که من بیگناهم، مقامات فقط دنبال پیدا کردن یه قاتلن، براشون مهم نیستش که حالا اون قاتل کی باشه، قاتل درستی باشه یا نه. این ماجرا داره به سمت شخص اشتباهی اشاره میکنه، یعنی مثلا من قاتل نیستم. و خب بعد از این اتفاق خونش میشه مرکز توجه رسانه ها. برای مدت خیلی زیادی خبرنگارا رسما اونجا کمپ زده بودن. همزمان آزمایشگاه‌های FBI گفتن که ما شباهت‌های زیادی پیدا کردیم بین الیافی که روی اجساد قربانی ها پیدا شده و الیافی که توی محیط زندگی و ماشین وین ویلیامز وجود داره. همینطور میگن اون موهای سگی که روی بعضی از اجساد وجود داشت با موی سگ وین ویلیامز یکی بود. FBI از این یافته ها خیلی هیجان زده بود، ولی دادستان خیلی تحت تاثیر قرار نگرفت، چون که نمیخواست یک پرونده به این بزرگی رو فقط با شواهدی مثل الیاف ببره جلو. میدونست که مدرک الیاف، یعنی فقط تکیه کردن روی الیاف، میتونه یک مقدار هیئت منصفه رو گیج کنه، نامطمئنشون کنه و توی رأی نهاییشون تاثیر بد داشته باشه. دادستان دنبال شواهد محکمتری بود، مثل شاهد عینی، اثر انگشت، چیزایی که میدونید بیشتر قابل لمس هستن در پرونده های جنایی. اما در نهایت چند تا اتفاق باعث شد که دادستان تصمیم بگیره باید وین رو دستگیر و محاکمه کنن. یه سری شاهد جدید پیدا شد. یه سری شاهد اومدن قسم خوردن، گفتن ما وین رو کنار قربانی ها دیدیم. حالا مشخص نیست چرا قبلا چیزی نگفته بودن، الان یهو پیداشون شده. یه سری جراحات مشکوک دلیل دوم بود. چند نفر توی استودیو ضبطی که وین ویلیامز کار میکرد گفتن که ما خیلی اوقات میدیدیم دستای وین پر از بریدگی و خراشهای عمیقه. خب این میتونه نشون دهنده درگیریش با قربانی ها باشه دیگه. و مورد سوم فشارهای سیاسی بود. فرماندار شهر، دادستانی، اینا همه رو هم دیگه داشتن فشار می آوردن. رو FBI خیلی فشار بود که زودتر این پرونده جمع شه، بسته شه، بره. توی 21 جون با وکیل وین تماس میگیرن، به همراه 2 افسر پلیس میرن خونه وین، حکم دستگیریشو بهش نشون میدن، حق و حقوقش رو براش میخونن، بهش میگن متهمی به قتل چند کودک و چند تا شخص بزرگسال. وکیل وینم یک خانومی بود به نام مری ولکام که یک وکیل سیاه پوستی بود، خیلی هم
وکیل ماهر و خبره‌ای بود. یکی از بحث برانگیزترین موضوعات پرونده مربوط به مرگ جیمی بود. پزشک قانونی توی گزارش اولیش نوشته بود که دلیل مرگ نامشخص بوده. به این معنی که مشخص نبود جیمی واقعا به قتل رسیده یا نه. این مسئله دادستانی رو خیلی به مشکل انداخت، چون محاکمه وین برای یه مرگی که مشخص نبود قتل یا نه خب کار خیلی سختی بود. ولی بعد از مدتی پزشک قانونی یهو گزارشش رو تغییر داد و دلیل مرگ رو کرد قتل. کلا تو این پرونده ما دستکاری توی قانون خیلی زیاد دیدیم. اصلا یه چیز نوبری بود که دیگه حالا من با براتون تعریف کنم همه رو. دادگاه وین توی 28 دیسمبر سال 81 شروع شد. هیئت منصفه شامل 9 تا خانوم بود و 3 تا آقا. 8 نفر از این افراد توی هیئت منصفه سیاه پوست بودن، 4 نفرشون سفید پوست. به طور کل وضعیت دادگاه به ضرر تیم دفاع وین ویلیامز بودن و دادستان دستش خیلی پرتر بود. یکی از اصلی ترین دلیلش این بود که تیم دفاعی وین نمیدونستن دادستانی میخواد کدوم پرونده ها رو بیاره وسط، میخواد پای کدوم پرونده ها رو بکشه و خب این عدم آگاهی از اصل پرونده ها دفاع کردن از وین رو سخت میکنه دیگه. توی دادگاه دادستانی یک الگوی خاصی رو برای قربانی ها مشخص کرده بود. این الگو شامل رنگ پوست قربانی ها بود، خانواده هاشون بودن که توی مثلا لوکیشن فقیری زندگی میکردن، وضعیت مالیشون خوب نبود و همینطور مدل به قتل رسیدن قربانی ها همشون توسط خفگی جونشون رو از دست داده بودن، بیشترشون اگه بگیم بهتره، و همینطور شباهت الیافی که الان دست دادستانی بود. توی دادگاه دادستانی داشت روی 4 تا محور اصلی مانور میداد: شخصیت و اعتبار وین، ماجرای پل و اون چیزی که اون شب اتفاق افتاد. شخصیت و اعتبار وین منظورم اینه که مثلا میگفت ببینید این کلاهبرداری میکنه از آدم‌ها، دوبار به خاطر تقلید مثلا پلیس بودن دستگیر شده و چنین کارهایی، چنین شیطنت‌هایش. مورد سوم شاهدهایی که رفتارهای وین و تعاملاتش با قربانی ها رو دیده بودن. گفتم یه سری شاهد پیدا شدن که گفتن آره ما دیده بودیم با یه سری قربانی است. شاهدهایی که تا اون لحظه هیچ خبری هم ازشون نبود. و مورد چهارم شواهد فیزیکی مثل الیاف، موها و یه سری لکه های خون که با محیط زندگی وین تطابق داشتن. توی دادگاه خود شخصیت وین خیلی مورد توجه قرار گرفت، با وجود اینکه سابقه جنایی نداشت. اطرافیانش وینو به عنوان یک کسی که اقرار زیادی توی کارهاش داشت یا حتی خیلی وقتها دروغ میگفت میشناختن. مثلا یه بار به یه تاجری توی یکی از معامله هایی که میخواست انجام بده و این معامله هم جوش نخورد به دروغ گفته بود که من خلبان جنگنده توی پایگاه هوایی بودم و خب این تاجر میدونستش که چنین چیزی صحت نداره. چند تا شاهد توی دادگاه میان میگن که شب حادثه وین ویلیامز اصلا اون جایی که ادعا میکرده نبوده. مثلا کیا میان؟ اون کسایی که تو اون فروشگاه ها بودن، گفتم یه مشروب فروش شدم، یه فروشگاهی وایسادم، زنگ زدم به اون شماره اون خانومه که حالا خیلی شماره ناشناسی بود. مسئول این فروشگاه میگن که ما اصلا این آدمو ندیدیم. همکاراش، مدیرش میگن نه اون روز نیومد استودیو، گفته بود من رفتم دیدم مدیرم داره کار میکنه، بیخیال شدم از استودیو اومدم بیرون دیگه. مدیرش میگه من اصلا اون روز وین ویلیامز رو توی استودیو ندیدم. حتی گفته بود که من اون روز بعد از ظهرش رفته بودم داشتم بسکتبال بازی میکردم. مدیر اون مجموعه تفریحاتی اون روز حضور داشته، اسامی رو چک کرده، میگه نه اصلا این آدم نیومده بود اینجا بسکتبال بازی کنه. خب پس تمام این تناقض‌ها داره نشون میده که حرفهاش درباره حضورش تو مکانهای مختلف تو شب حادثه کاملا دروغ بوده. باز جای دیگه که توی این پرونده خیلی عجیبه، شاهدهای دادستان بودن. کسایی که ادعا کرده بودن ما وین ویلیامز رو با یه سری از قربانی‌ها دیده بودیم. وقتی میان شروع میکنن شهادت دادن و سوالات جزئی تری توسط تیم دفاعیه وین ازشون پرسیده میشه،
به گوزگوز میافتن، نمیتونستن درست جواب بدن. یه حالتی که انگار پلیس به اینا گفته بود بیایید این شهادت ها رو بدین. میدونین یه واقعا همچین تصویری بود. اومده بودن شهادت داده بودن که بله ما ویلیامز رو توی مثلا فلان صحنه قتل دیدیم، ولی وقتی جزئیات رو ازشون میپرسیدن هیچی نداشتن بگن. خب تو اگر شاهد یک صحنه قتلی باشی باید جزئیاتش کاملا یادت مونده باشه. میشه یادت نباشه. یکی از بخشای مهم و جنجالی دادگاه مربوط به شواهد الیاف بود. پلیس روی اجساد قربانی‌ها الیاف پیدا کرده بود. الیافی که شباهت زیادی به فرشای خونه وین و حتی روکش خودرو ماشینش داشت. 28 نوع الیاف به 19 تا از وسیله‌های خونه وین، اتاق خواب و ماشینش مرتبط شده بودند. دادستانی میگه که شباهت زیاد این الیاف نشون میده قربانی‌ها با محیط زندگی وین در تماس بودن و این شواهد رو باید به قتل‌ها ربط بدیم. اما شواهد الیاف خالی از تناقض نیست. حالا میخوام بهتون بگم چرا. بیشتر این الیاف‌ها اونقدری نادر نبودن که بگیم فقط مثلا توی خونه وین پیدا شده. توی خیلی از خونه ها و ساختمون های آتلانتا، توی خیلی از ماشین های این الیاف ممکنه پیدا شه. به علاوه اینکه دادستانی توی دادگاه ادعا کرد که الیاف مستقیما از محیط وین به قربانی ها منتقل شدن، اما هیچ موی قربانی یا الیاف محیط زندگی اونا توی خونه یا ماشین وین پیدا نشده بود. مگه میشه این همه قربانی بیاد خونه آدم و یه دونه موش دیگه پیدا نشه؟ خب این موضوع شک‌های زیادی رو داشت درباره این شواهد به وجود می آورد. توی مراحل پایانی دادگاه، دادستان به هیئت منصفه گفتش که 5 تا لکه خون تو ماشین وین پیدا شده. گفتش که این لکه ها با گروه خونی و آنزیم های 2 تا از قربانی ها مطابقت دارن. ولی تحلیلگرا درباره سن لکه های خون خیلی اختلاف نظر داشتن توی دادگاه. یکی از تحلیلگرا گفت لکه ها توی بازه 8 هفته‌ای ایجاد شدن و میتونن به قربانی ها مربوط باشن. یه تحلیلگر دیگه گفت که تاریخ گذاری لکه ها غیر ممکنه و احتمال خیلی زیاد خون به قربانی ها ربطی نداره. دادستانی یه جای دیگه توی دادگاه میگه وین ویلیامز از پسرهای جوون سیاه پوست متنفر بوده. یه سری شاهد میان توی دادگاه شهادت میدن، میگن که ما قبلا از وین ویلیامز حرفهای انتقادی درباره جوونهای سیاه پوست زیاد شنیده بودیم. اشتباه بعدی که وین ویلیامز میکنه این بودش که خودش تصمیم میگیره از خودش دفاع کنه، با وجود اینکه تیم دفاعیش موافق این موضوع نبودن. وای میسته شروع میکنه صحبت کردن، توضیح میده به هیئت منصفه، به دادگاه که بابا من نمیتونستم اون شب یک جسد به اون سنگینی و با اون سرعت مثلا از ماشین پیاده کنم و بردارم و پرت کنم از پل پایین. ولی خب هی میخواست حرف بزنه، دادستانی میپرید وسط حرفش، عصبانیش میکرد، هی عصبانیش میکرد و این خشمگین شدنش، این به عصبانیت کشوندن وین ویلیامز باعث میشد که فقط و فقط تاثیر منفی روی هیئت منصفه بذاره و کسی نتونه واقعیت و اصل حرفهاش رو بشنوه. هر آنچه هیئت منصفه میدید یک مرد خشمگین عصبی بود که نمیتونه احساسات خودش رو کنترل کنه. بریم سراغ حکم نهایی که به وین ویلیامز دادن. ما رسیدیم به جنیوری سال 1982 و وین ویلیامز رو به 2 تا قتل میتونن محکوم کنن، حالا بر اساس شواهد فیزیکی که توی دادگاه داشتن، و 2 تا حبس ابد گرفت. بعد از صدور این حکم پلیس میره با رسانه‌ها صحبت میکنه، میگه ما 29 قتل حل نشده داریم، یعنی قاتلشون مشخص نیست. 2 تا از این موارد حل شده و بقیه‌اش مونده. اما این پایان ماجرای وین ویلیامز نیست. ببینید الیاف همیشه نقش مهمی توی پرونده های جنایی داره. اما مسئله اینجاست که برخلاف اثر انگشت یا DNA، الیاف نمیتونن به طور قطعی یک فرد رو به یک جرم متصل کنن. الیاف میتونه شواهد حمایتی ارائه بده ولی به تنهایی کافی نیست. توی پرونده وین ویلیامز هم دادستانها با استفاده از تئوری احتمالی تلاش کردن
الیاف پیدا شده روی قربانی ها رو به محیط زندگی وین ویلیامز ربط بدن. الیاف معمولاً از لباس، فرش، پرده یا وسایلی مثل پتو و مبل به دست میان. برای جمع‌آوریشون از موچین، نوار چسب یا جارو برقی استفاده میشه. بعد از جمع‌آوری این الیاف رو با منابع مشکوک مثل خونه یا ماشین شخص متهم مقایسه میکنن. توی این فرایند یه سری ابزارهای پیشرفته دارن، یه سری مثلا میکروسکوپ‌های خاص، طیف سنج‌های خاص، با اینا رو میسنجن. روش‌های تحلیل الیاف حالا چیه؟ اولین قدم بررسی رنگ و قطر الیافه. اگه شباهت وجود داشته باشه، تحلیل دقیق تر میشه. میکروسکوپ‌های پیشرفته میتونن شکل و ساختار خیلی دقیق تری از الیاف رو نشون بدن، حالا توی سالهایی که الان ما هستیم. ابزارهای دیگه میتونن کمک کنن ترکیب شیمیایی الیاف مشخص شه. اما نکته اینجاست که برخی از الیاف‌ها توی خیلی از خونه‌ها و آپارتمان‌های آتلانتا پیدا می‌شدن و اصلاً الیاف‌های نادری نبودن. دادستانی هم همین جوری پرونده رو برد جلو. با این الیاف هایی که هم میشد ربط داده شه و هم نمیشد ربط داده شه پرونده رو برد جلو. تمام مدت تیم دفاعی مشکل داشت، اعتراض میزد، میگفتش که اگر شماها دارید میگید این همه الیاف پیدا شده، پس چرا هیچ مویی از قربانی ها پیدا نشده؟ مگه میشه الیاف باشه مو نباشه؟ دیگه یه دونه تار مو باید شما بتونید پیدا کنید بعد از این همه گشتن. و خب هیچ جوابی نداشتن بدن. میدونید منظورم اینه به طور خلاصه الیاف میتونه یک پلی برای پیوند دادن سرنخها به هم باشه، ولی بدون شواهد محکمتر مثلا اثر انگشت، اثر کف دست، دی ان ای، الیاف به خودی خود نمیتونه پرونده جنایی رو حل کنه و خیلی نادره، مثل کیس امروز. برای همینم چون پرونده وین به طور کامل تکیهش روی الیاف بود، با انتقادهای خیلی زیادی روبرو شد. به علاوه اینکه پروندهش ضعف‌های دیگه‌ای هم داشت. مثلا شاهد عینی وجود نداشت. گفتیم چند تا شاهد اومدن گفتن آره ما اینو دیدیم، ولی تعریف کردم براتون وقتی که ازشون سوال‌های دقیق‌تری می‌پرسیدن این شاهدها اینجوری بودن که هیچی نمیتونستن بگن. انگار مثل یه توتی، مثل یه نوار ضبط صوت فقط یاد گرفته بودن، فقط بهشون گفته بودن که بیایید تو دادگاه بگید من این شخص رو فلان شب برای قتل فلان آدم دیدم. بعد از این دیگه هر سوال تخصصی پرسیده میشد نه هیچ نداشتن بگن. مورد بعدی این بود که هیچ سلاحی پلیس نتونسته بود پیدا کنه. مورد بعدی انگیزه مشخصی ارائه نشد و در آخر هیچ ارتباط واضحی بین وین و قربانی ها قبل از مرگشون نتونست ثابت بشه توسط دادستانی و پلیس توی دادگاه. از همون زمانی که وین ویلیامز محکوم شد، خیلی از مردم به ویژه سیاه‌پوستای توی آتلانتا به گناهکار بودنش شک داشتن. خیلی باور داشتن که دولت شواهد و دستکاری کرده تا فقط این پرونده رو ببندن و مردم از ترس و استرسشون کم شه. اما نقطه مقابل این دیدگاه چی بود که وین رو گناهکار اعلام می‌کرد؟ خودش بود. مشکل اینجا بود وین ویلیامز خودش دشمن اصلی خودش بود. نتونست دلیل قانع کننده‌ای برای حضورش روی پل بیاره. نمیدونم تیم دفاعیش هم چرا نتونستن براش یک دلیل، یک عذر موجهی بیارن و حرفهایی که میزد به راحتی قابل رد شدن بود. بعد از دریافت حکمش سریع اعتراض میزنه. حتی یک قاضی که روی پرونده وین داشت کار میکرد و قبلا خودش هم دادستان بود میگه که میگه که محاکمه عادلانه‌ای برای وین برگزار نشده بود و توی دادگاه همه چیز خیلی الکی بر علیهش بود و شواهد اصلا محکم نبود. میگه اشتباه دادگاه این بود پرونده هایی که شواهد براشون خیلی کم بود قاطی شده بود با پرونده هایی که شواهد براشون زیاد بود. وین برای 2 قتل متهم شده بود ولی در برابر 12 قتل باید از خودش دفاع میکرد. حتی خیلی وقتا اسم خیلی از قتل‌های دیگه هم، خیلی از مقتولین دیگه هم می اومد وسط. خب الان دادگاه‌ها اینطور نیست. الان طرف قاتل زنجیره‌ای هم باشه، برای اون قتل‌هایی که واسه شواهد وجود داره میکشوننش دادگاه و اجازه ندارن در رابطه با قتل‌های قبلی، قتل‌هایی که واسه هیچ مدرکی ندارن صحبت کنن. ولی حالا زمان قدیم زری کیش میشی تر بود. توی سال 85 یک فیلم ساختن. این فیلم روی آنتن رفت در رابطه با
بیکفایتی دولت آتلانتا، اشاره کرد به اون موضوعی که رئیس جمهور اومده یه پولی داده و این پول اصلا قلب خوردن و یه آبم روش و هیچ خبری ازش نشد و هفو کردن این پولو و خب خیلی صدای دولت در اومد، اما بخش زیادی از این فیلم واقعیت بود. وین چندین و چند بار تجدید نظر میزنه روی رأیش، ولی تجدید نظرش رد میشه. درخواست داشت که یک محاکمه دیگه‌ای براش باید برگزار بشه ولی قبول نمی‌کنن و همچنان توی زندان بود. سالها بعد از محکومیتش و تردیدهای زیادی که درباره گناهکار بودنش به وجود اومده بود، افکار عمومی یه ذره روی وین بهتر میشه. حتی بعضی از بستگان قربانی‌ها یا خود خانواده قربانی‌ها به این باور میرسن که وین کسی نبوده که مرتکب این جنایت‌ها شده. یه نظریه‌ای به وجود اومد که گروه KKK این قتل‌ها رو انجام دادن. هدفشون شروع یه جنگ نژادی با کشتن کودکان سیاه‌پوست بوده، اما اجرای چنین جنایت‌هایی توسط اشخاص سفیدپوست توی محله‌های سیاه‌پوست در طول 2 سال بدون هیچ جلب توجهی خب خیلی عجیبه. میدونید خیلی کار سختیه، خیلی احتمال کمیه. بعد از چند وقت اطلاعات جدیدتر و نظریه‌های جدیدتر هم ثبت میشه. بر اساس تحقیقات جدید به نظر میرسه که همه این قتل‌ها توسط یک نفر یا حتی 2 نفر انجام نشده باشه، بلکه چندین مجرم مختلف درگیر بودن. درسته با این حال دست کم یه قاتل زنجیره‌ای ماهر به طور خاص بین پسرهای جوان و نوجوان در حال فعالیت بوده، انگیزش جنسی بوده، حتی ممکنه انگیزه های دیگه‌ای هم داشته، حتی ممکنه این انگیزه جنسی یکی از اصلی ترین دلایل این قتل ها بوده باشه. اما میخوام بگم تازه فهمیدن که احتمال خیلی زیاد تمام این قتل ها کار یک نفر نبوده، فقط توی یه خط زمانی چندین نفر با هم داشتن قتل انجام میدادن. حالا بعضی ها تک قتل انجام دادن، بعضی ها چندین قتل. حتی چت که خیلی تلاش داشت تا قاتل یا قاتلین رو پیدا کنه، راجع به محاکمه وین یه حرفی میزنه. میگه من نمیدونم وین ویلیامز بیگناهه یا نه، فقط فکر نمی کنم چیزی برای اثبات گناهکاریش داشته باشن. ما رسیدیم به پاییز 2005، هنوز دارن روی این پرونده تحقیق میکنن. با وجود اینکه وین ویلیامز توی زندانه، یه سری اطلاعات، یه سری گزارش به دست اومد از همون گروه KKK که بهتون عقب‌تر اشاره کردم. یه سری متن توی مکالماتشون پیدا شد، یه سری صدا ازشون پیدا میکنن که گفته بودن ما میخوایم توی یه بازه زمانی، این مکالمه ها مال همون زمانه ها نه جدید، گفته بودن که ما میخوایم توی بازه زمانی هر ماه 1 یا چند کودک سیاه‌پوست رو بکشیم تا بتونیم شورش ایجاد کنیم. اما خب سر و ته این موضوع رو هم آوردن. اصلا این مکالمه ها رو به دادگاه نبردن، به دادگاه ارائه نکردن و این خیلی عجیبه. توی سال 2006 تیم وکلای وین ویلیامز تلاش کردن تا بین یک آدمی که مجرم بوده، کودک آزار بوده و این قتل‌ها یک ارتباطی پیدا کنن. این شخص هم محل زندگیش نزدیک محل خیلی از قتل‌ها بود، توی همون منطقه خیلی افتضاح زندگی میکرد. شواهد نشون میداد که این آدم هم میتونه مربوط باشه به خیلی از قتل‌ها، ولی باز پلیس اینطوری بودش که نه همه چی عالیه، ما پرونده رو بستیم، ما دیگه چیزی رو نباید بررسی کنیم. جدیدترین اخباری هم که هست برای سال 2019 که پلیس آتلانتا دوباره این پرونده رو باز میکنه، دوباره این قتل ها رو مورد بررسی قرار میده. میگن که خب بالاخره تکنولوژی پیشرفت کرده، ما سیستممون قوی تر شده و احتمالاً بتونیم به خیلی از چیزها دسترسی پیدا کنیم. ولی تا به همین امروز که دارم براتون رکورد میکنم هیچ آپدیتی ندادن. در حال حاضر وین ویلیامز هنوز توی زندان، 66 سالشه، قراره حبس ابدش رو بگذرونه. ظاهرا قرار نیست هرگز آزاد شه. حالا تا به امروز که داریم راجبش صحبت میکنیم، با وجود تمام تلاش هایی که تیم وکلاش کردن، با وجود تمام اعتراض هایی که زدن، همچنان این آدم حکمش تغییری نکرده. حتی یک دادگاه دوباره‌ای براش برگزار نکردن و خیلی عجیبه. من پرونده هایی دیدم کیش میشی یارو مثلا به خاطر خون دماغ شدن میگه من باید دادگاه جدید داشته باشم. و چطوریه که شما حتی یک دادگاه منصفانه تر برای این آدم برگزار نمی کنید؟
پرونده واقعا عجیبی بود، پر از تناقض، پر از سوالهای بی جواب، شواهدی که نیاز داشتن دقیق تر بررسیشن، چیزهایی که ما کم و کسری هایی که ما توی این پرونده دیدیم. از یه طرف اصل این پرونده با قتل بچه ها شروع شد و وین ویلیامز هرگز به خاطر قتل این بچه ها به دادگاه کشیده نشد، بلکه به خاطر قتل 2 از بزرگسالها حتی افتاد زندان و دادگاه براش برگزار شد. پس اون بچه ها چی شدن؟ از طرف دیگه خیلی از این قربانی ها بدون تحقیق، بدون هیچ بررسی، بدون هیچ عدالتی رها شدن. از این نظر میگم پرونده عجیبی بود که نه تنها به خاطر نوع قتلاش و تعداد زیاد قربانی‌هاش، بلکه به خاطر ضعف سیستم قضایی، چونگشادی نیروی پلیس، دیگه آدم باید بگه یه سری چیزا رو، واقعیت، تعصبات اجتماعی، رسانه‌ای، این که مثلا اخبار رو اوایل پوشش نمیدادن چون طرف رنگ مثلا پوستش سیاه، خیلی عجیبه. و حتی اسم یه سری از گروه‌هایی که نژاد پرستن، خب بالاخره قدرت دارن، اینا همه توی این پرونده آورده شد و انگار هر جا که نشونی میخواست ازشون بیاد یه جوری سانسور به وجود اومده، یه چیزی کم شده از این پرونده. با وجود اینکه خیلی سال داره از این قتلا میگذره، اما تا به همین امروز خیلی از خانواده‌ها، خیلی از مردم معتقدن که داستان واقعی هنوز برملا نشده. شاید روزی حقیقت مشخص شه و من هم بیام دوباره براتون راجع به واقعیت‌های گفته نشده این پرونده صحبت کنم. قبل از اینکه با هم خداحافظی کنیم و پرونده طولانی امروز رو به پایان برسونیم، دوست دارم چند لحظه‌ای با من همراه باشید تا یاد قربانی‌ها رو زنده نگه داریم. این کودکان و نوجوان‌ها هر کدوم دنیایی از امید، رویا و آینده‌ای روشن داشتن. هر اسم از لیست پرونده امروز یک زندگی ناتمام بود، یه خنده که دیگه شنیده نشد، یه چشم که دیگه برق نزد و یه داستان که هیچ وقت کامل نشد. این افراد فراتر از قربانی بودن، هر کدومشون نمادی از بی‌عدالتی هستن که هنوز سایش روی این پرونده سنگینی میکنه. یادشون همیشه با ماست، توی هر بار که به عدالت فکر میکنیم، توی هر شمعی که روشن میکنیم و توی هر قولی که میدیم برای دنیایی بهتر. یادشون زنده و گرامی. مرسی که تا اینجا با من همراه بودید. اگر هنوز دارید صدای من رو میشنوید یا تصویر من رو میبینید، یعنی من خیلی دوستتون دارم. اینطوری بگیرم به چلونمتون که اینقدر زیاد با من تا اینجای پرونده همراه بودید. باور کنید، یعنی وقتی ببینم روی این دقیقه ها مثلا میایید کامنت میذارید، یه قلبی چیزی میفرستید، میگم دمش گرم تا اینجا با من همراه بوده و خیلی خستگی من و تیمم در میره. مرسی از وقتتون که در اختیار من قرارش دادید. حتما برای من کامنتتون رو بنویسید راجع به این پرونده. خیلی خسته شدم، خیلی گشنمه، دلم میخواد برم یه چیزی بخورم. بیشتر از این دیگه نمیتونم صحبت کنم. به زودی با پرونده جدید میام سراغتون. فعلا بدرود.